گفتگوی علمی سیاسی با محمد جواد سلطانی استاد دانشگاه از زاویه حقیقت، خاطره و آگاهی با موضوع دانشنامه هزاره. این گفتگو به صورت ویژه انجام شده و با وجودی که برنامه نسبتاً طولانی است اما به دلیل اهمیت تیوریک و آگاهی بخشی آن قرار شد که در یک بخش پخش شود. شاید بسیاری از اندیشمندان به دلیل وضعیت سیاسی اولویت‌های زندگی در اینکه پرداختن به دانشنامه هزاره جزو اولویت‌های زمان ما هست یا خیر تردید داشته باشند، اما وقتی از یک زاویه متفاوت و از منظر حقیقت، خاطره و آگاهی به آن نگریسته شود، حتی در این روزهای دردناک نیز پرداختن به دانشنامه هزاره می‌تواند جزو اولویت‌ها باشد. استاد سلطانی معتقد است که از نظر اهمیت، جایگاه و میزان حساسیت دانشنامه هزاره در ادامه رویدادهای حساس تاریخ معاصر هزاره جای نمیگیرد، اما از آنجا که این دانشنامه برخی از نزاع‌ها و جدال‌ها را از زمان تشکیل حزب وحدت به این سو تداعی می‌کند و از سوی دیگر تداعی کننده یک گفتمان سیاسی و سیاست خاطره و یک رژیم حقیقت هست، به همان اندازه حساس است که مسائل در روزگار مقاومت غرب کابل حساسیت برانگیز بودند. باید اشاره شود که کیفیت صدا به اندازه‌ای که باید خوب نیست. پوزش ما را بپذیرید. جناب استاد سلطانی سلام. به این برنامه ویژه، در واقع در این گفتگوی ویژه خوش آمدین. اجازه بدین که در آغاز تصریح کنم که موضع ما در این گفتگو علمی سیاسی است. به همین دلیل سوالهای را هم که مطرح میکنیم، دغدغه های دانشجویی و سیاسی ما را به صورت همزمان بازتاب میده. من شخصا افتخار از این دارم که یک دوره درسی خود در دانشگاه ابن سینا در کلاس درسی شما به صورت حضوری بودم و در واقع سوالهای امروزی ما هم بیشتر بازخوانی یا یادآوری برخی از آموخته های دوران دانشگاه هست. موضوع سخن ما دانشنامه هزاره است. در این روزهای اخیر دانشنامه هزاره موضوع بحث بوده در رسانه‌های اجتماعی. دانشنامه اگر هیچ کار دیگر نکرده باشه، حداقل یک تکانی بسیار سنگین را در سطح جامعه خلق کرده. شاید بعد از تشکیل حزب وحدت و مقاومت غرب کابل و قیام تبسم و جنبش روشنایی، دانشنامه هزاره از شمار معدود اتفاقهایی باشه که اثراتش کلیت اندام جامعه را به صورت گسترده فرا گرفته. اکثریت عظیمی از افراد جامعه یا در بحث و گفتگو پیرامون دانشنامه شریک هستند یا به گونه او را دنبال میکنن. با توجه به همین مقدمه کوتاه، میخوایم بگیم که شما در درس ها و صحبت هایی که در دانشگاه ابن سینا داشتین، تجربه انسان افغانستانی، مخصوصا انسان هزاره را در خط حقیقت، خاطره و آگاهی از یک منظر متفاوت تر میدیدین. میخوایم با شرح طرح ذهنی خود از این سه مقوله به صورت مختصر بگوین که دانشنامه هزاره را به عنوان یک متن مکتوب چگونه میبینین؟ این دانشنامه در خط حقیقت و خاطره و آگاهی در کجا قرار میگیره؟ با سلام و ادای احترام خدمت شما و خدمت همکار محترمتان که در برنامه حضور داره و خدمت بینندگان و شنوندگان این برنامه، خیلی متشکرم از شما به خاطر این فرصت که اختصاص دادین. و من البته با توجه به شرارت هایی که در این روزگار گرفتار و دچارش هستین، اولویت ها و فوریت هایی که وجود داره، یک تردید عمیق و جدی داشتم که پرداختن به این مسئله اصولا جز اولویت های ما هست در روزگار اخنون یا نه. اما از منظر حقیقت، خاطره، آگاهی در کلیتش وقتی که به این بحث نگاه کنیم از یک زاویه به نسبت متفاوت، شاید یک توجیه باشه برای اینکه چرا در روزگار چنین تاریک و دردناک اولویت ما یا در واقع بخش دل مشغولی ما بحثی است که دانشنامه هزاره برانگیخته. و البته به لحاظ اهمیت و جایگاه و میزان حساسیت
با دیدگاه شما موافق نیستم که دانشنامه هزاره را در اعداد رویدادهای حساس تاریخ معاصر هزاره قرار بدهیم، اما این دانشنامه به دلیل اینکه پاره از جدالها و تضادها را از زمان تشکیل حزب وحدت به این سو تداعی میکنه و از وجه دیگه تداعی کننده یک گفتمان سیاسی و یک سیاست خاطره و یک رژیم حقیقت هست، برای ما به همون پیمانه حساس هست که اون مسائل در روزگار غرب کابل حساسیت و سرنوشت دارای حساسیت بود و سرنوشت ساز بود، هم در دوره های بعدی رویداد های بعدی. بحث حقیقت خاطر آگاهی یک به صورت مختصر اگر من مجال باشه به لحاظ تیوریک یک اشاره کنم اینه که در تاریخ تفکر تا جایی که ما به یاد میاریم پروای حقیقت برای انسان یک موضوع حیاتی بوده، رسیدن به حقیقت و اینکه انسان ها در جستجوی کشف حقایق عالم انسان و جهان بودن، اینا بخشی از مسائل کانونی و محوری در تاریخ تفکر و در تاریخ علم. ما در جهان سنت برای مثال مسئله ای بود که راه کشف حقیقت برهان هست، ما از طریق تفکر قیاسی استدلالی می توانیم به کشف حقیقت نائل شویم، همون گزاره هایی را که ما در مورد واقعیت به دست میاریم و ارائه می کنیم، این گزاره ها حقیقت بودنش با درجه صدق آنها مورد سنجش قرار می گرفت که تا چه میزان صادق هستند، یعنی تا چه میزان با اون واقعیتی که ما در مورد آن صحبت می کنیم مطابقت دارد. در دوران مدرن و از موضع تجددی علم مدرن ابزار رسیدن به حقیقت شد. علم مدرن وقتی که میگوییم در ظاهر یک کلیت هست، اما در داخل این کلیت نهله های گوناگون، رشته های گوناگون، مکاتب علم شناسی مختلف و گاهن متضاد وجود داره. یعنی تلقی جهان مدرن از علم یک تلقی واحد و یک پارچه نیست، نه از علوم طبیعی و از علوم طبیعی یک وقتی بگذاریم در علوم انسانی، مباحثی که در فلسفه علم هست، دیدگاه های گوناگونی که در فلسفه علم هست و در فلسفه معرفت هست، اینا نشان دهنده اینه که برداشت های بی نهایت متضاد و گاهن متناقض از سرشت و ماهیت و کارکرد و اهداف و غایات و روش های علم مدرن وجود دارد. منظور من اینه که چی ما از منظر دانش سنت و نظام معرفت سنت به حقیقت نگاه کنیم، چی از منظومه معرفتی مدرن به حقیقت نگاه کنیم، حقیقت برای ما به دلیل کارکردهای گوناگونی که داره امر مهم و حیاتیه و ما وقتی که بحث حقیقت در تاریخ نویسی می آید، وقتی که بحث حقیقت در پیوند خاطره و آگاهی مطرح می شه، حساسیت موضوع چند برابر می شود. به خاطر اینکه ما فراموش نکنیم که در دستبندی های گوناگونی که در میان علوم فرهنگی و علوم انسانی مدرن هست، تاریخ و تاریخ نویسی به لحاظ اعتبار و به لحاظ جایگاهش در نسبت با حقیقت کمترین و ضعیفترین جایگاه دارد، به دلیل اینکه باب میل نویسی در تاریخ یک رویه بوده و مسائل توهمی و غیر حقیقی در تاریخ زیاد مطرح شده، جهل در تاریخ یک واقعیت، انحراف و باب میل سازی روایت ها و رویدادهای تاریخی یک واقعیت. بنابراین بر ما مهم است که ما از وقتی که از این منظر نگاه میکنیم متوجه شویم که ما در واقع با یک حقیقت وقتی که صحبت میکنیم با یک امر ثابت ازلی از پیش تعریف شده و تعیین شده دقیق مواجه نیستیم. به تعبیر پست مدرن ها ما رژیم های حقیقت وجود داره، حقیقت امر بر ساخته است، حقیقت بدون قدرت معنی پیدا نمی کنه، حقیقت در واقع در دوره های مختلف و در بوه های مختلف بازتاب است از یک خاص و از یک اراده ای که از روابط قدرت و از مناسبات قدرت ناشی میشه. بنابراین همچنانی که ما رژیم حقیقت داریم، در این طرف مسئله خاطره مطرحه. مسئله خاطره به این دلیل مطرحه که ما دقت کنیم که خاطره وقتی صحبت میکنیم در واقع منظور ما در اینجا خاطره جمعی هست، گرچه که علمان ها و عناصر و مفردات این خاطره جمعی را خاطرات بازگو شده فردی تشکیل میده.
برای مثال پول ریکور در بحث مشهور خاطره، تاریخ و فراموشی بر یک نکته تاکید میکنه که ممکن خاطره یک امر تجربه شده فردی باشه، اما وقتی که خاطره بازگو می شود اون از حالت فردیت خود خارج می شود و خود بازگو کردن و به اشتراک گذاشتن خاطره با دیگران یک عمل اجتماعی و یک عمل جمعی و از رهگذر بازگو کردن خاطره از سطح امر فردی و تجربه منحصر به فردی خارج می شود، تبدیل می شود به یک امر اجتماعی. برای ما و در همچنان که در تجربه جامعه های دیگر هست، خاطره کارکردهای گوناگونی داره که به تصور من مهمترین کارکرد خاطره ایجاد پیوستگی هست. یعنی ما زمان را در عمقش درک میکنیم، حوادث و رویدادهایی را که در تجارب جامعه چی حوادث و رویدادهای تلخ، چی شرارتها و فاجعه‌های دهشتناک، تمام تجربیات خوب و بدی را که در یک جامعه اتفاق افتاده در یک پیوستگی معنادار در واقع در یک تسلسل درک میکنیم. این کارکرد خاطره است. به همین خاطر وقتی که بحث خاطره مطرح میشه، مانند حقیقت ما یک چیزی داریم به نام سیاست خاطره. سیاست خاطره معنایش اینه که قانونی وجود داره در روابط و مناسبات قدرت که تعیین میکنه چی چیزهای به یاد آورده شود و چی چیزهای به یاد آورده نشود و هم سازوکارهای به یاد آوردن در جامعه تعریف میکنه و اجرا میکنه، هم سازوکارهای گوناگونی برای فراموشی رو در جامعه. چون کارکردهای گوناگونی وقتی که شما خاطره رو بگیرین، یکی از مسائل خاطره مثلا هویت، وقتی که در یک جامعه شما میخواین که هویت رو برجسته کنین یا هویت رو حذف و این کار کنین، این از رهگذر دستکاری در خاطره و اعمال سیاستهای خاص خاطره و در کنار یک رژیم حقیقت ممکن. بنابراین همه اینها در نهایت وقتی که خاطره را شما خاطره جمعی را به عنوان یک آرشیو به اصطلاح به عنوان یک بنیاد برای روایت های تاریخی در نظر می گیرین، در جایی که خاطره ختم میشه تاریخ نویسی آغاز میشه. در واقع متوجه میشین که وقتی خاطره مخدوش، خاطره تخطیه شده، خاطره ای که با به میل سیاست خاطره در واقع در یک جامعه یا حتی ابداع خاطره، محو کردن خاطره در جامعه اتفاق میفته، آگاهی یا نوع آگاهی را که تولید میکنه، این آگاهی مخدوش هست، این آگاهی نسبت زیادی با حقیقت نداره. این البته به لحاظ تئوری خیلی دامنه بحث و ابعاد بحث گسترده است. من فشرده کردم که در حدی که بتانم ازش استفاده کنیم در مورد اون بخش مهمی که شما مطرح کردین در مورد دانشنامه. در مورد دانشنامه، وقتی که به دانشنامه هزار از منظر بحث حقیقت، خاطره و آگاهی نگاه کنیم، برای من نکته اصلی و اساسی این است که این دانشنامه، روح کلی و حاکم بر این دانشنامه نتانسته از دایره رژیم حقیقت حاکم بر افغانستان و روابط ساخته بر ساخته های روابط قدرت و همچنین از حوزه گفتار که سیاست خاطره در افغانستان برای ما تجویز کرده بیرون برود. برای این کار ما میتونیم مثلا استدلال های گوناگونی کنیم. چرا؟ ما فراموش نکنیم که هزارها یک جامعه است که مهیبترین نسل کشی تاریخ را تجربه کرده و تجربه نسل کشی، ما با تجربه نسل کشی یک قرن را به پایان رساندیم و یک قرن دیگر را هم با نسل کشی آغاز کردیم و در حال ادامه دادن هستیم. به گفتار حاکم و روح حاکم بر دانشنامه هزاره در واقع به نوعی که به شکلی در دامن روایتی یا در دامن خاطره روابط قدرت باقی میمانه و از او فراتر نمیره. به همون خاطر وقتی به صورت عینیتر و ملموستر من مثلا عرض کنم خدمت شما اینه که وقتی که نسل کشی در یک جامعه یا تجربه نسل کشی در یک جامعه خاتمه پیدا میکنه، به پای برده میشود، جنگ خاطره ها و روایت ها آغاز میشود. ما در واقع اینجا یک رویارویی هست میان روایت قدرت
که اساسش بر انکار استواره، چون برای قدرت و عاملان نسل کشی مسئله اساسی انکار نسل کشیه. در اینجا روایت حاکمیت خاطره رکنها روایت میکنه، نظام حقیقت رکنها تأسیس میکنه و ایشا آمده مبتنی هست بر انکار. به همین خاطر هست که شما در تاریخ نویسی افغانستان از نسل کشی هزارها صحبتی نمی بینید، تحت عنوان کانسپت های دیگه صحبت میشه. برای مثال شورش، یاغیگری، جنگ، مطیع کردن، رام کردن، این عبارت ها را شما در تاریخ نویسی رسمی و تاریخ نویسی قومی در افغانستان به وفور می بینید که نمونه مثالی و عینی آن را هم در سراج تواریخ می بینید، هم در تاریخ نویسان دیگر مانند حسن کاکه. اما چیزی که هزارها در اینجا نیاز داشت و همچنین حذف این نسل کشی از متون درسی که ما تحت عنوان تاریخ در افغانستان در مکتب ها تدریس میکنیم و هدف از این هم در واقع به نوعی امو انتقال خاطره و به نوعی امو ایجاد پیوستگی و باز تولید یک هویت در نسل های جدید هست. در اینجا شما میبینید که تحت عنوان این که دامن زدنی به این مسائل سبب نزاع‌های قومی خواهد شد، اینا هم از تاریخ، از متون آموزشی تاریخ در واقع حذف شده. یعنی ما در واقع آن نیامده ایم آنها را مانند تجربه جامعه های دیگر تحت عنوان صفحات شرم‌آور در تاریخ خود به رسمیت بشناسیم. ما سیاست خاطره ما و رژیم حقیقت ما به گونه سازماندهی و اجرا شده که در آن صفحات شرم‌آور وجود ندارد. تاریخ پرشکوه و پر افتخار و پر از قهرمانی و جنگ و دیکتاتور شکست دیکتاتوری ها و امثال هم، اما نمی آید به دلیل و با همین استدلال که اول در نسل کشی در کانسپت نسل کشی مطرح نمی کنه و دوم هم در کانسپت های دیگه مانند جنگ و مطیع سازی و رامسازی که در واقع در پرتو ضرورت متمرکز سازی نظام سیاسی و از بین بردن جزیره های قدرت در واقع توجیه میشه. وقتی که شما از این منظر نگاه کنین، دانشنامه همین روایت قدرت رو باز تولید کرده در مورد نسل کشی. مدخل و رزگان یک دلیل بسیار روشنی بر همین مسئله است. اینها از واقعیت های دهشتناک زیادی به استناد سراج تواریخ صحبت کردن، از بردگی، از کشتار، از آوارگی، از اسارت. در وراست اول این بحث تحت عنوان شورش مطرح شد. وقتی که شما میگین شورش، شورش همون کانسپت بود، همون نظام توجیهی و مشروعیت سازی بود که حاکمیت در پیام سازی آن بود. آنها گفتن که هزاره یاغستان، هزاره یاغستان هزارها نساختن، آنها هزارها را تحت عنوان یاغی طبقه بندی کردن، تحت عنوان باقی طبقه بندی کردن، یک نوع کلاسفیکیشن کردن، در واقع یک نوع غیریت سازی کردن تحت همین عناوینی که اگر مجال شد بعدا من میتونم بیر خدمت شما بیشتر توضیح بدم. وقتی که این گونه شد، ما اینا رو آمدیم در وراست اول دانشنامه هزارت تحت عنوان شورش و امثال هم باستاب داده شد. در وراست دوم دانشنامه هزارت دو بار از مفهوم نسل کشی استفاده شده. بار اول به عنوان یک نقل قول از آقای به نام عظیمی و بار دوم هم به عنوان یک جنبندی کوتاه که ما میتونیم این یک نسل کشی بنام در اعداد نسل کشی های ارامنه و میانمار یا تجارب دیگه در تاریخ است. اما شما با خواندن مدخل اروزگان در واقع متوجه نمیشین دقیقا که یک مدخلی را در مورد جامعه ای میخوانیم که این مهیبترین نسل کشی در تاریخ را تجربه کرده و گاهن فراتر از نسل کشی، اگر من زیاد صحبت کردم ببخشین، فراتر از نسل کشی. چرا فراتر از نسل کشی؟ ما دو چیز داریم برای در مطالعات مربوط به نسل کشی در جامعه شناسی نسل کشی. مطالعات تطبیقی زیاد صورت گرفته، مطالعات مقایسه ای زیاد صورت گرفته میان نسل کشی های گوناگونی که در قرن 20 صورت گرفته و پیش از قرن 20، در آستانه قرن 20 و در قرن جدید. دوم مثلا الگوهای مختلف نسل کشی در جامعه مختلف، الگوهای گوناگونی از نسل کشی وجود داره. شما تنها در تجربه هزارها هست که علاوه بر نسل کشی، تصرف سرزمین ها به صورت سیستماتیک و وسیع، فروش زنان و کودکان به صورت وسیع، بردگی گرفتن به صورت گسترده را میبینید و این دامنه این اسارت و بردگی به گونه هست که نه خاندان نقشبندی، برای مثال به شور بازار نقشبندی ها
که یک جایگاه قدسی در افغانستان داشتن، حتی اینا هم سهیم بودن در برده کردن سهام در زنان و دختران هزاره. و خود امیر حبیب الله خان هم به یک باره برای مثال 5 تن از دختران بازمانده میران و سران و بزرگان هزاره را خودشان در واقع در اختیار خود گرفتن. یعنی منظورم این بود که وسط این بردگی به گونه‌ای هست که از بالاترین مقام سلطنت، مقام یعنی سلطنت و پادشاهی گرفته تا نهادهای مقدس و چهره های مقدس که به او درگیر بودند تا بازار هندوها و کسای دیگر، و این فراتر از نصف کشید. اما دانشنامه در واقع در ذیل همین رژیم حقیقت روایت میکنه این رو. مثلا در وراثت اول شورش است، در وراثت دوم در یک جنبندی مثلا نامطمئن و بسیار با تردید به این اشاره میکنه که ما میتونیم بگوییم این یک نسل کشی است. به اون خاطر اگر از منظر حقیقت، خاطره و آگاهی نگاه کنین، دانشنامه هزاره در مورد نسل کشی هزاره ها فراتر از رژیم حقیقت و فراتر از سیاست خاطره نرفته، آگاهی متفاوت را در مورد این واقعیت های دهشتناک تولید نکرده و تفاوت چندان هم با روایت تاریخ رسمی یا تاریخ های دیگه ای که شما میبینین و خواندین نداره، نه به لحاظ نحوه پرداختن، نه به لحاظ نظام مفهومی، نه به لحاظ نوع نگاه. استاد شما حالا هم این نکته را چندین بار استفاده کردن یا مطرح کردن و در گذشته هم گپ می زدن که نمی جعل را که در تاریخ صورت می گیرد در واقع خاطره ها را دسته بندی می کنند که چی خاطره های باید گفته شود، چی خاطره های گفته نشود و به چی گونه گفته شود. یش هم یک نکته بسیار مهم هستند، منجر می شود به چیزی به نام مخدوش شدن نظام آگاهی در درون جامعه. خب تاریخ را هم که ما میگیم در حقیقت یک نظام آگاهی مخدوش را در جامعه برای ما شما مطرح میکنه میرن. شما گاهی به صورت مشخص میگفتین که ما در 3 مرحله تاریخی ویران شدیم و حتی میگفتین که ما در حد پارادایم شفت گم شدیم در تاریخ. این نگاه بسیار تلخ، نگاه بدبینانه در تاریخ یا در مورد تاریخ واقعا شما از کجا میگیرین؟ و ما قربانی شده مورد نظر شما که هزاره ها هم فعلا در ته خط به اصطلاح دارم اینجا قرار گرفته، در این فاجعه کی هستن؟ شما وقتی از قربانی از این مخدوش شدن نظام آگاهی در جامعه هم حرف میزنین، چه نشانه هایی را در انسان امروز هزاره میبینن که در واقع سلاخی شدگی از را در تاریخ هم بازگو میکنه؟ به نکته مهم اشاره کردین. خود طبیعتاً شرح و ایضاح تمام ابعاد و زوایای این فرضیه نیازمند زمانهای بسیار طولانی و پرداختن به یک سری جزئیات تاریخی هست. من اجمالا اشاره میکنم که به باور من تاریخ همین قلمرو وسیعی که یک سابقه تمدنی بسیار گسترده داشته، این سابقه تمدنی از بلخ و بامیان و سمنگان و غزنی و جاهای گوناگون، هرات و سیستان و بخارا و همین وادی، یعنی حوزه‌ای که امروز بعد از شکلگیری دولت‌های ملی تجزیه شده به کشورهای گوناگون، یک قلمرو تمدنی وسیع لایه لایه هست. یعنی تا ما میتونیم به یاد بیاریم، تا میتونیم نشانه های تاریخی را و تمدنی را درس تفسیر کنیم، شما در این حوزه های گوناگون تمدنی میبینید. از نظر من ما وقتی که می خواهیم تاریخی دوره را حکایت یا روایت کنیم، با 3 تا دوره تاریخی متفاوت مواجه هستیم که سرنوشت ما را دچار تغییر کرده. مرحله اول حمله اعراب مسلمان بر همین قلمرو است، تصرف سیستان، بعد غزنین کابل و بعد مثلا بخارا و سمرقند و همین حوزه. در این دوره چیزی که مهم بود یک غیریت سازی صورت گرفت، یعنی یک نوع نگاه خصمانه نسبت به گذشته، در واقع تقسیم شد میان نور و ظلمت. چیزی که مربوط به گذشته بود به ظلمت تعلق داشت، به دوران گمراهی، به دوران کفر، به دوران شرک.
و چیزی که در دوران جدید به عنوان یک پارادایم جدید یا نظام آگاهی جدید یک فهم جدید از جهان و انسان و جامعه و تاریخ و هستی در واقع به عنوان یک پارادایم جدید جای این آگاهی قبلی و فهم شناخت قبلی رو گرفت، یه همون چیزی که من گاهن به عنوان یک نوع پارادایم شیفت خدمت شما عرض کردم، این به مفهوم واقعی کلمه پارادایم شیفت است. خب گسترش این آگاهی مستلزم خصومت و نفی اون گذشته بود، یعنی تلاش سیستماتیک و سازمان یافته برای فراموش کردن اون گذشته، از بین بردن آثار و نشانه های آن گذشته و بالاتر از همه باور به اینکه آن گذشته گذشته پر از تاریکی و ظلمت و گمراهی بوده. دقت کنیم اینجا مثلا این تنها حمله اعراب نیست، حملات دیگری صورت گرفته. من برای مثال در دوره های بعدی حمله مغول یک از حمله های گسترده که در این قلمرو صورت گرفته و همه این حوزه در واقع متاثر کرده. مغول ها در پی جایگزین یک کیش و آیین جدید نبودند، آنها کار نداشتند به اینکه گذشته شما را تخریب کنه، به عنوان اینکه گذشته شما به عنوان اینکه نشانه های هویتی بر سر راه شماست، به عنوان اینکه شما را به یک مخزن دانایی تاریخی یا دانش تاریخی به گذشته شما متصل میکنن، نه. اما این شما در حمله اعراب و با جایگزین شدن اسلام این شما تجربه کردین در شکل مهیب و گسترده آن، و این خصومت دوام، یعنی معنایش اینه که شما تا هنوز هم کوچکترین نشانه ها و علائمی که از اون گذشته باقی مانده باشه به عنوان یک خط خاطره، به عنوان یک نشانه تداعی کننده، همین ها هم مثلا آخرین نمونه شد شما در تخریب مجسمه های بودا در بامیان دیدین، یا نشانه های تمدنی دیگری را که این روزها شما میبینین که در واقع به عنوان یک نوع تجارت تاریخ تبدیل شده به یک کالای قاچاق و به یک نوع دستگاه های مالی. از منظور من که با مسلط شدن این نوع آگاهی جدید ما در واقع یک نوع تخریب عمدی گذشته را، یک نوع از یاد بردن عمدی و سیستماتیک گذشته را در دستور کار قرار گرفتیم و از او یک نوع براءت جستیم و سعی کردیم که هر چه زودتر نسبت خود را با او به گونه ای تعیین کنیم که یک نوع عامل ملامتی و سرزنش هست و یک نوع عامل حقارت هست، و در نتیجه کوشیدیم که فاصله خود را از زیاد کنیم. این ویرانی خب به معنای این بود که یک رژیم حقیقتی تازه، یک نظام تاریخ نویسی جدید، یک فهم جدید در واقع به وجود آمده که این فهم در تناقض و تضاد با اون چیزهایی را که ما در گذشته داشتیم. بنابراین یک نوع مخدوش شدن بود، رابطه ما با گذشته قطع شد و ما با نتانستیم دیگه. مثلا یک از نشانه هایی که تانسته جان سالم به در ببره برای مثال نوروز هست، و به می خاطر شما میبینیم که اسلام سیاسی به صورت مشخص، چون این یک خاطره است، یک نوع بیاد آوردن است، یک نوع حس تعلق با اون گذشته را در نشان میده، با این مخالفن و با اشکال گوناگونی کوشش میکنه که با این خاطره ستیز. این یک دو دوران تخریب بعدی در واقع برمیگرده به ظهور ناسیونالیسم. ناسیونالیسم اصولا پدیده مدرن بود، یعنی در واقع وقتی که ما جهان نو استعمار گسترش تجدد در قلم روهای دیگه وقتی که آغاز شد، تماس میان فرهنگ‌های مختلف، اینا یک سری چیزها رو با خود آوردن. برای مثال اینا نجات پرستی رو با خود آوردن به مفهوم مدرن کلمه، تضادهای قومی به مفهوم مدرن رو آوردن، و بعدش هم مسئله تاریخ نویسی و اینکه هر ملتی باید اون ناسیونالیزم باید در واقع در قالب یک روایت رسمی و خاص از تاریخ یک ملت یا قوم در واقع تعریف شد. در اینجا دو اتفاق افتاده. اتفاق اول اینه که ناسیونالیزم ایرانی اگر نه تمام بلکه بخش عمده و عناصر اساسی معنویت این حوزه را به نام ایرانی و تاریخ ایرانی نمیشه. یعنی شما این گونه نبوده که ما یک کشوری مثل امروز ایران داشتیم با مرزهای مشخص و بعد اینا جز قلمرو ایران بوده. یک روزگاری کسانی فی المثال از این مثلا رای بوده آمده از نیشابور بوده برای مثال آمده در کابل حکومت کرده، و در روزگار دیگه این گونه بوده که غزنوی ها برای مثال بر کل این قلمرو، یا سیستانی ها بر کل این قلمرو، یا فی المثال آل سامان در بخارا بر بخش های وسیع از این قلمرو حکومت کرده. این حوزه میراث معنوی مشترک هست، یعنی به این مفهوم نیست که غزنه این جزء ایران بوده، بلخ جزء ایران بوده،
بدخشان قطغن جزء ایران بوده، این گونه نبوده، یا بخارا جزء ایران بوده. ناسیونالیسم ایرانی همه این را تحت عنوان میراث ایرانی و فرهنگ ایرانی و تاریخ و تمدن ایرانی روایت کرد، و چون این روایت پایه دقیق نداشت، یک نوع بر ساختن یک رژیم حقیقت بود که ناسیونالیسم جدید ایرانی او را ایجاب میکرد، ایرانی ها هم نتانستن صاحب این میراث شوند که این میراث معنوی در زندگی امروز ایرانی باستا پیدا کنه. همین میراث معنوی یا چند میراث های چند لایه تمدنی را که ایرانی ها به پای خود و به نام خود نوشتن، در ختم روز در برابر یک حدیث مقبول و مقبوله عمر ابن حنظله به مدت نیم قرن به اسارت گرفته شد و توان رها کردن از یک مقبوله عمر ابن حنظله را پیدا نکرد. این نشان میداد که رابطه ایران با این میراث یک رابطه معنادار، رابطه زنده نبود که از او یک معنویت معطوف به حل مسئله برای جامعه ایرانی استخراج کنه. این دو ولی به هر حال خب ما هم برای ما تصور در این حوزه خب یک گمشدگی تاریخی را آورد دیگه. اینا ایرانی شدن، و امروز شما وقتی که از این مسائل مطرح میکنین بعد خیال میکنین که در واقع شما ایرانی هستین، یعنی سخن گفتن از میراثتان شما را در واقع یک نوع وابسته و مزدور و یک نوع گرویده فرهنگ دیگرا نشان میده. تفکیکی که آوردن بین در زبان فارسی کردن که دری غیر از فارسی هست و امثال هم تحت تاثیر همین فضا صورت گرفت. این یکی. سوم مسئله ناسیونالیسم یا تاریخ نویسی پشتون بود. در واقع تاریخ نویسی پشتون شروع کرد به جهل. ما در واقع مخدوشترین روایت ممکن را در همین دوره در واقع با وجود همتای همین قرن اخیر از تمام قلم را خواست. شما اینجا تا جایی که در توان بود چیزهای مربوط نامربوط، شاعر جعل کردن، نویسنده جعل کردن برای مثال، و چون به لحاظ تاریخی یک چیز را من اینجا عرض کنم، ببخشید فکر کنم خیلی وقت میگیره، میبینین که در تدوین میراث اسلامی، در تدوین سنت اسلامی، بالاترین نقش را همین قلمرو داشتن، یعنی سیستان و خراسان تاریخی از و قلمرو بخارا، من حوزه تمدنی بلخ و بخارا و سیستان همین قلمرو را در نظر میگیرم. پشتونها وقتی که آمدن دیدن که در تدوین سنت و میراث اسلامی هیچ نقش ندارند، نه در فلسفه، نه در الهیات، نه در فقه، نه در حدیث، نه در کلام، نه در هیچی، و اینا چی کار کردن؟ شروع کردن به جعل کردن که این خلای تاریخی یا در واقع این کمبود تاریخی، درچه کمبود هم نیست، خب کار نشده، این رو سعی کردن با جعل مثلا جبران کنند که نمونه آن را شما یک کتاب را جعل کرد عبدالحی حبیبی به نام تذکرت الاولیای سلیمان ماکو، و این جعل فقط به گونه مفتضح بود که در واقع خیلی بهش پرداخته نشد، یا مثلا غزنوی ها را، لوبیکان غزنه را به نام مثلا لودین ها و لوبیک ها و امثال هم در نهایت یک نباجر را تعدیل بردن، پشتون غوری ها را به همین مثال، سوری ها را به همین مثال. ما در واقع اینجا تیکه تیکه شدیم. یک بخش دشمنی با گذشته بود که ما باید اون گذشته خود ما در مواردی با دستان خود از بین باید می بردیم. ما بار بار خود ما وادار شدیم که میراث خود رو به دست خود تخریب کنیم. آخرین نمونه هایش هم که شما برای مثال در دوران امیر عبدالرحمن دیدیم که ما قلعه های خود را و جایگاه های خود را به دست خود، خانه های خود را، مناطق مسکونی خود را به دست خود ویران کردیم. یعنی ما در واقع خاطره و تاریخ رو ویران کردیم، علم رو ویران کردیم، به خاطری که این معماری هزارها بود و این نابود کردن این مدلی از معماری ما در واقع گذشته بسیار طولانی بود، فراز و نشیب رو تخریب کرد. خب پس ما در واقع اینجا این دانشنامه هم در چنین زمینه دوچار مشکله، دوچار بنبست به گذشته تاریخی، به خاطر اینکه یا باید توانایی فراتر رفتن از اون سرکوب تاریخی اعراب را پیدا کنه، توانایی مقابله با تاریخ ناسیونالیسم ایرانی و تاریخ نویسی ایرانی رو پیدا کنه، توانایی رویارویی و رازدایی از جعلهای گوناگونی که به عنوان تاریخ رسمی و خاطره رسمی در واقع یک روایت رسمی بر ما مسلط هست و برای او خزینه هم میشه، با این هم باید مقابله کنه تا در نهایت نزدیک کنیم خود به اون حقیقت تاریخی یا اون نفس تاریخی یا من تاریخی که در این حوزه بوده. ما تنها نبودیم البته، این هم دقت کنید. و بعد در یک نکته هم که در آخر اشاره کنم، یکی
بعد از حمله عرب جابجایی هایی که خصوصا در بخارا صورت گرفت، یک از مسائل ای بود که به گواهی شواهد تاریخی که در دوره های مختلف این جنگ تکرار شد، در سیکل های گوناگون تکرار شد این جنگ، در نهایت قتیبه ابن مسلم اون سردار فاتح عرب که در خون ریزی و قساوت و شقاوت و یا ایجاد شرارت دست کمی از چیزهایی که امروز میبینید نداشت، بخشی از قبایل عرب را از عراق و از قلمرو سرزمین های عرب منتقل کرد به بخارا و تقسیم کرد دارایی ها و خانه ها، حتی خانه های ساکنان بخارا را میان اینها تحت عنوان اینکه اینها به شما اسلام و معارف اسلامی و مناسک و آیین ها را یاد میده و شما به اینها در واقع کمک کنین که معیشت اینها بگذره. این با حضور این نیروها در واقع یک نوع تغییرات هویتی نو در این قلمرو صورت گرفت که در دوره های بعدی اینا تحت عناوین دیگری در این قلمرو تثبیت شدند و این را شما میتونید در تاریخ نویسی های همون دوره یک نمونهش برای مثال که خیلی هم در دسترس هست، تاریخ بخارا نوشته ابوبکر نرشخی هست که مال قرن سه هست و بخش های از تاریخ فیلمتل تجارب الامم ابن مسکوی رازی هست. این در تاریخ های گوناگون تکرار شده و روشنترین نمونه از این که در پژوهش های معاصر صورت گرفته و یک تحقیق علمی هم هست و از نظر علمی یک مدل هم هست، یک نمونه هم هست، آثار بارتولد هست که با عنوانش شیخ مستشرقین یا شیخ شرق شناس ها مشهوره و تحقیقات بارتولد از نظر علمی و از نظر اعتبار اکادمیک دارای اعتبار و جایگاه بین المللی و شما میتونید نسل جدید ما میتونه در اینجا بسیار به راحتی بخش های از این گذشته مخدوش و ویران شده و تخریب شده رو پیدا کنه. منظور من از این بحثی بود که وقتی که ما میگیم خود ما، این خود تاریخی جدال روایت ها و خصوصا با خاط شدن روایت های قومی، تصاحب برای تاریخ به صورت دیوانوار جریان داره. این تصاحب دیوانوار بعد از آن یک ما یک قلم رو خود ما تخریب کردیم، یک قلم رو ایرانی ها در واقع به نام خود نوشته، یک حوزه گوناگون قربانی جهل و تحریف شده. بعد ما الان بر این جنگ روایت ها بر ویرانه ها جنگ ویران جنگ در واقع برای تصاحب چیزهایی هست که نابود کردیم و چیزهایی هست که نابود کردند و بدون توجه به این، من به نظر من که دانشنامه هزارت در ادامه به مشکلات دامن خواهد زد که من تصور می کنم به لحاظ هم به لحاظ رسیدن به حقیقت، هم به مسئله خاطره و هم به مسئله آگاهی کمک نمی کنم، ممکنه مشکلات بیشتری را هم ایجاد کنه. خوست ما یک دو سه تا سوال دیگر را ممکن است در ادامه داشته باشیم که مرتبط با میسک، ولی آقای رحیمی هم احیانا میخواین که در بحث اشتراک کنند، سوال های خاص را دارند که از اینا بشنویم. درست است، من هم از اینکه در برنامه هستم بسیار خوشحال هستم. خدمت جناب استاد سلطانی هم سلام احترام میکنم. شما به مسائل گوناگون تاریخی و مسائل بسیار زیادی اشاره کردین که حقیقتا نیاز هست که به این چیزها پرداخته شد، اما در این مقطع به صورت مشخص به خاطر که موردی اگه بخوایم سوال کنیم و من چند سوال از شما بپرسم، من سوالی دارم و اویه که در تاریخ 150 سال اخیر در افغانستان و به خصوص برای مردم هزاره ما پنج تجربه فکر کنم داشتیم یا پنج تجربه در جامعه اتفاق افتاده که بیشترین تأثیر یا تکانه اجتماعی را به همراه داشته و ایجاد کرده در اجتماع. اول خب شما هم اشاره کردین بدون شک تجربه اروزگان هست، اتفاقی که افتاد. دوم تجربه تشکیل حزب وحدت هست که او هم یک به اصطلاح تکانه اجتماعی بسیار بزرگی بود. سوم هم تجربه مقاومت غرب کابل و رهبری باب مزاری، اتفاقاتی که افتاد. و همچنین چهارم تجربه را میشه که تجربه 20 سال دموکراسی نیم بند، 20 سال اتفاقایی که در افغانستان یا 22 سال پیش از 22 سال پیش شروع شد، قیام تبسم و جنبش روشنایی. و تجربه پنجم هم میشه در ادامه اینها دانشنامه هزاره باشه. میخوایم بدونم که شما این پنج تجربه را و اون چیزی که شما اشاره کردین در خط حقیقت و خاطره و آگاهی جامعه چطور بررسی میکنین جناب استاد سلطانی، و آیا در کنار این پنج تجربه یا
فکر میکنید چیزای دیگه هم میشه که در خط تحول در تجربه سیاسی جامعه هزاره وجود داشته باشه که به صورت روشن و برجسته ما از اونها نام بگیریم؟ بله، و چیزی که هست اینه که این دستبندی ها برای روشن شدن و روشن کردن پاره از ابهام ها به نهایت مفیده، اما باید دقت کنیم که گاهن این نوع دستبندی ها با خطرات هم همراه است از لحاظ بحث حقیقت، به خاطر اینکه بسیار از حوادث و رویدادها را فردیت زدایی می کند یا در واقع سبب میشه که واقعیت ها چند تیکه شد. ببینید، ما وقتی که به تاریخ معاصر هزاره ها نگاه کنیم، مهیبترین رویداد نسل کشی هزاره هاست، نه صرفا مسئله اروزگان. دقت کنید، نه صرفا مسئله اروزگان، اینجا مسئله اروزگان و تنهایی نیست. ما همین بارتول در که من ازش نام بردم، این میگه که جمعیت هزارها در افغانستان 67% الان، اینکه این دوستا و برادران دیگه ما ساختن جمعیت 66 و 67 بسیار در قرن اخیر تلاش کردن یک دلیل داره، این یک نوع اشارته به سراج تواریخ. بار بار تا اونجایی که من بیاد میارم، هم در جلد 3 هم در جلد 4، حدود 7 مرتبه فیض محمد کاتب تکرار میکنه که 400 هزار خانواده از اینجا آواره شده. 400 هزار خانوار، شما هزارها را در قالب خانواده گسترده وقتی حساب کنین، نه خانواده های هسته ای، هزاره جامعه سنتی بود، یک جامعه قبیله ای بود و در این جامعه خانواده ها گسترده بودند، یعنی دارای جمعیت های زیاد. وقتی شما میانگین به لحاظ علمی میانگین جمعیت خانواده های گسترده رو بگیرین به 400 هزار آدم ضرب بزنین، یک جمعیت قابل توجهی به دست میاد. اینها غیر از اونهایی یعنی که در جنگ کشته شدن و بردگی فروخته شدن، غیر از اونهایی یعنی که در زندان ها کشته شدن، غیر از همه اینهاست. این یا مثلا وقتی میگم مثلا تنها اروزگان نیست، نباید محدود کنیم، چون اوج ماجرا در اروزگان هست یک بخشش. مثلا در بیسود کاتب میگه که پیش از جنگ 60 هزار خانوار مطابق دفتر ثبت مالیات و دیوان مالیات میپرداختند، اما بعد از جنگ وقتی اینا دوباره رفتن تو سراغ مالیات گرفتن و تحصیل مالیات، 15 هزار خانه باقی مانده بود. دقت کنید، این آمار در هر جای همین رقم است. این منابع معتبره، به لحاظ علمی قابل استناده، اینا به حقیقت نزدیکتر است از هر نوع روایت دیگه. چرا؟ چون مطابق دفتر ثبت و اسناد و مکاتبات رسمی حکومت صورت گرفته و در واقع بخش از آرشیو نظام سیاسی بوده. ما در مورد اروزگان وقتی که یا در مورد او دوران از نسل کشی به صورت مشخص، وقتی که میگیم نسل کشی ادعا نیست، یعنی نسل کشی 10 تا اتفاق باید بیفته یا 10 مرحله در مطابق مطالعات که در معاصر که در باب نسل کشی صورت گرفته، جامعه شناسی نسل کشی خصوصا. من کلی 10 چیز اشاره نمی کنم برای اینکه وقت داشته باشیم برای مباحث دیگه. 3-4 نکته اساسی هست در نسل کشی. مسئله اول غیریت سازی است. شما باید یک غیری بسازید، یک تفاوت داره یا تاکید بر تفاوت خواهم. خب من پیشتر اشاره کردم که یک بخش از میراث جهان جدید برای جامعه های مثل ما همین بود، تشدید شکاف های قومی و نژادی، دامن زدن به شکاف های قومی و نژادی و برجسته شدن مسئله ناسیونالیسم و ناسیونالیسم قومی قرن 19. این یک مسئله بود. این غیریت ساخته شد در قالب نژاد، در قالب مذهب و خصوصا در قالب مذهب، در قالب تفاوت های فرهنگی. یک مسئله همین بود. دوم، آمادگی و برنامه ریزی. شما نگاه کنید که فشتن و متواری کردن انسان ها در گسترده ترین مقیاس جمعیتی و جغرافیایی کار آسانی نیست، نیازمند یک بسیج و یک توانایی بی‌نهایت زیاد و قابل توجه است، و این نیازمند یک برنامه ریزی هست و نیازمند یک تدارک هست. و این تدارکات نزدیک به 3 سال در واقع یا گاهن 4 سال زمان برده که این تدارکات صورت گرفته تا مقدمات لازم برای چنین کشتار را یا کشتار در چنین مقیاس را تأمین کنند. مسئله بعدی حذف فیزیکی و اجرای عملیات است که اونجا صورت گرفته. دقت کنید،
اینجا چیزی که در دانشنامه هم هست وقتی تاکید میکنم مطابق تاریخ رسمی هست، اصطلاح اینه که شورش یا جنگ. اینجا نه شورش نه جنگ، دقت کنید. اینا جنگ بر سر مالیات، ادعای گرفتن مالیات را کردن، هزارها در اول ندادن، کم و بیش دچار مشکلات شدن، بعد مالیات دادن، بعد رفتن مطیع شدن. شما اون نامه محمد عظیم بیگ را، سردار محمد عظیم بیگ را به امیر عبدالرحمن خان در سیرال تاریخ ببینین، گفتن ما سر خود به قدم های شما میمانیم تسلیم است. و بعد گفتن سلاحهایتان را بدین، سلاحهایشان را دادن. بعد گفتن قلعه های خود تخریب کنین، قلعه های خود تخریب کردن. بخش از لشکر هزارت در همه این عملیات ها سپاه حکومت را، لشکر حکومت را همراهی کرد به عنوان نظام سیاسی. اما در نهایت شروع شد به برنامه اجرای نسل کشی و واگذاری سرزمین و اون داستان های بعد. در پایان مهمترین مسئله در نسل کشی چیه؟ این کاره. ما برای من مزاری به می خاطر میگم هر چی مسئله هست در واقع قانونی ترین مسئله یک زندگی معاصر هزارها رو متاثر میکنه نسل کشی هزارها. تاکید میکنم نسل کشی هزارها، نه شورش است، نه یاغستان است، نه جنگ، نسل کشی است و یک امر سیستماتیک برنامه ریزی شده است. البته علت هایش الان شاید وقت نباشه بگذاریم برای کدام وقت دیگه. این علت های گناه قابل تبیین این مسئله. این کار حذف فیزیکی در اون مقیاس که من میگم فقط متواری کردن جمعیت، مرزها رو هم بسته بودن، مرزها رو بسته بودن با دستورات اکید که ناپراکنده نشان. و کاتیب تاکید میکنه که 10% تا 20% از این جمعیت که متواری شد موفق شد از مرز خارج شوند، بقیه اینها کجا شد؟ مردن، کشته شدن، نابود شدن در زمستان های سرد و کوهستانی، هزار جات از گرسنگی و سرما تلف شدن. در این مسئله بعدی بعد از حذف فیزیکی این کار هست. وقتی که حذف فیزیکی صورت میگیره این کار، این کار نمادین، این کار فرهنگ. اینجا دیگه شما باید این حذف فیزیکی به تنهایی کافی نیست، دیگه شما باید برین سراغ حذف نام ها و نشانه ها و خاطر از ودایی از تاریخ. و این کار نام های جغرافی ها رو عوض کردن، نام های محلات رو عوض کردن، نشانه ها و معماری محلات را از بین بردن، بسیار از چیزهایی را که میتوانست تداعی کننده حضور یا خاطره هزاره در این سرزمین ها باشه اینا رو نابود کردن. و بعد شروع کردن به جلوگیری از آین ها و مناسک دینی و مذهبی، بعد شروع کردن به تغییر مذهب و و و اقدامات سیستماتیکی و در نهایت به انکار هویت، یعنی هزاره وجود نداره. این یک چیزی بود که ما در طی 100 سال سکوت و سرکوب ما وجود نداشتیم، یعنی تبدیل شده بودیم به هیچ کس ها. شما دقت کنین یک جامعه شناسانی که در باب نسل کشی مطالعات خیلی مهمی انجام داده که فایرستاین، در دیگاه از نظر فایرستاین چیزی که صورت میگیره در نسل کشی اینه که با حذف فرهنگ و هویت، با انکار فرهنگ و هویت، شما در واقع خاطره یک جامعه را حذف میکنید، شما اونا رو تبدیل میکنید به هیچ کس ها. الان ما تبدیل شده بودیم به هیچ کس ها، هیچ کس نبودیم. شما الان چی کسانی میتونه به یاد بیاره هزاران برده ای که فروخته شد در جامعه های مختلف، اینا چی کس بودن؟ ما به یاد نمیاریم هیچ کس. حتی یک مورد نیست که ما مثلا به صورت دقیق یک خاطره از اون آدم ها داشته باشیم که بر اونها که مثلا چی گذشته، چی اتفاق افتاده. این یک مسئله است. وقتی که میگیم حذف نمادین، این حذف نمادین خیلی ابعاد وحشتناکی داره، یعنی مسئله صرفا کشتن نیست. شما اگر کسی که مفهوم نسل کشی رو اختراع کرد، یعنی رافائل لمکن، وقتی که به آثار اون نگاه کنین، او میگه که نسل کشی فرهنگی به درجات خطرناکتر و مهیبتر است از نسل کشی فیزیکی افراد، به خاطر که امکان بازتولید فیزیکی وجود داره. نسل های بعدی میاد، بالاخره جمعیتی تولید میشه، همچنان که در تجربه بازماندگان نسل کشی در هزارها اتفاق افتاده، الان میلیون ها هزاره وجود داره. اما وقتی که شما نسل کشی فرهنگی در یک جامعه اتفاق میفته، این قابل احیا کردن نیست، قابل باز تولید نیست دیگه، ما در واقع برای همیشه از دست میدیم. خب شما الان، ما نمیتونیم برای مثال تمام کسایی را که در کشتار مزار، ما در نسل کشی مزار از دست دادیم، اینا الان میتونیم اون جمعیت احیا کنیم، جمعیت داشته باشیم دوباره 10,000، 5,000،
هر عددی، اما شما نمیتونیم دیگه مجسمه های مثلا سلسال و شماها را در بامیان داشته باشیم به عنوان مصداق نسل کشی، کتاب هایی را که سوزاندن، آثار را که غارت کردن، این چیزهایی را که نابود کردن دیگه قابل احیا نیست، قابل به دست آوردن نیست. وقتی که از این منظر شما نگاه کنید، مهمترین کاری را که آقای مزاری و تشکیل حزب وحدت انجام داد، حزب وحدت نشان یک عقلانیت در جامعه هزاره بود که خطر را و فوریت خطر را فهمید. ما تشکیل حزب وحدت و راه کردن اون گروه های سیاسی کوچک نشان یک عقلانیت سیاسی بود، نشان یک خرد سیاسی بود که اونها فوریت خطر را درک کردن و فهمیدن که مسئله ما اسلام نیست، مسئله ما حکومت اسلامی نیست، مسئله ما تأسیس نظام سیاسی نیست، مسئله ما اینه که از موجودیت خود دفاع کنیم. به خود یک نوع خود آگاهی بود که این خود آگاهی نشان میداد که اینا یک رابطه معنادار با این گذشته تا حدی نسبی برقرار کرده که به یک چنین فهم و دریافت رسیده. و آقای مزاری مشخصا اهمیت اصلیش در این بود که آقای مزاری در برابر سیاست انکار ایستاد. دقت کنین وقتی که میگیم سیاست انکار، این چند بخش داره. یک بخش سیاست انکار تحت عنوان رژیم حقیقت و سیاست خاطره بود که نظام سیاسی قومی در افغانستان ساخته بود، اما بخش دیگهش این بود که این انکار در ذهنیت خود ما رسوب شده بود. دقت کنین از آغاز خوب است که الان برخی از این چهره ها هستن، یعنی در دسترس نسل امروز ما هستن به عنوان شاهدان زنده تاریخ، به عنوان کسانی که میتونن به صورت مستقیم و به واسطه خاطره های خود رو روایت کنه. برای مثال استاد عزیزالله شفق یکی از اینها. من نمونه بگم برایتان، حلقه اولی که پیش از تشکیل سازمان نسل خطا در کابل توسط مجموعه از طلاب و عالمان دینی ما تشکیل شد، وقتی که اینها مطرح کردن به صورت زمزمه و هزاره بودن را، اینها متهم شدن به مغولیست بودن و مغولها و مغولگراها و از اون حوزه علوم دینی شیعی رانده شدن. در واقع این وقتی که میگیم این کار در درون خود ما و در نفس ما در واقع رسوب کرده بود و ما بخش از این سیاست خاطره شده بودیم و این رو به عنوان واقعیت پذیرفته بودیم. شما سرنوشت را که نامدارترین چهره متفکر معاصر افغانستان آقای علامه زنده یاد علامه محمد اسماعیل مبلغ دچار شد را بیاد میارین، اینا نشان دهنده این بود که اصولا این خط از اون گذشته شکل گرفت. اصولا این انکار خود ما کوشیدیم در نفی خود، خود ما کوشیدیم در انکار خود و بعد این انکار ما در دوره های بعدی دوام کرد. در آقای مزاری از جمله کسایی بود که با این انکار مواجه شد و بخش از این انکار در داخل جامعه هزاره بود. چرا آقای مزاری تکفیر شد؟ چرا در واقع متهم شد به اتهام های گوناگون و هنوز هم وقتی متهم هست همین جریان، وقتی که این تضادها و نزاعها در واقع به وجود می آید، اینا یک عقبه تاریخی داره، یک زمینه تاریخی داره، یک دلالت های تاریخی داره. اهمیت آقای مزاری همین بود که در برابر این در واقع سیاست انکار استاد و تاون و چیزی که هزاره امروز داره، میزان خودآگاهی را که هزاره ها امروز داره، ناشی از همین استادگی ایشان و مقاومت ایشان در برابر سیاست این کار بود. من یک نمونه دیگر بود، در سال 71 وقتی که جهادی ها به پیروزی رسیدن، نکته غالب یا در واقع تمایل عمومی و خصوصا با توجه به سیاست ایرانی ها این بود که فیلمثل حزب وحدت با جمعیت اسلامی افغانستان در یک مسیر قرار بگیره. دقت کنید این یک نکته بود که تا آخر و تا امروز هم به عنوان یک نقطه ضعف و یک اتهام در کارنامه آقای مزاری تکرار بشه. اما اونها آقای مزاری را به عنوان هزاره و به عنوان یک مردمان صاحب هویت خاص خود که دارای مطالبات هست نمیپذیرفتند. اینا در واقع به یک شکلی مانند دیگر گروه های هزاره که با اینها همکار بودند، مثل هزاره های سنی، هزاره های اسماعیلی، در ذیل اینها بودند. از هزاره ها یک گروه بیرون مانده بودند که گروه بندی را هم اگر در ذیل خود می آوردند. در واقع اینجا دیگه هزاره به عنوان هزاره که مطالبه سیاسی داشته باشه، هویت و نام نشان سیاسی داشته باشه، اینجا دیگه وجود نداشت. و شما اون تیکه را که از خاطرات از روزنوشت های آقای هاشمی رفسنجانی از ملاقات با ربانی بیرون آمده، شما ای را میبینید که چه قضاوت بیرحمانه و سخیف و عجلانه است در اینجا و این نوع نگاه را نشان میده. من نمیخوایم با گفتن این گپ در امروز در شرایط خطیر کنونی
در واقع سبب شدیم که با اختلافات شکاف ها دامن بزنیم. غلبه کردن بر شکاف ها و تضاد ها فقط از طریق پرداختن به حقیقت و اذعان و اعتراف به حقیقت میسر، نه از طریق ریاکاری و کتمان و دروغ و جهل و تعریف. بنابراین ما حوادث دیگه هر چی که اتفاق میفته در واقع اینه که هزارها در با آقای مزاری جنگ روایت ها و جنگ خاطره را، جنگ حقیقت را در یک سطح ارتقا داد که هزارها با او درگیر شد و در واقع کوشیدن که روایت خود را، خاطره خود را و نظام حقیقت خود را از وضعیت خود و از گذشته خود تولید کنه و عام بسازه و امروز تا حدودی به صورت نسبی در این کار موفق بوده و دستاوردها هم به صورت نسبی قابل توجه و با توجه به حوادث دردناکی که پشت سر هم در افغانستان میفته. شما الان ما دخل در بیرون از کشور مثلا این را شاهد بودیم که جوانان بسیار جوانانی که حتی در افغانستان به دنیا نیامدن، ندیدن فیلم مثلا هزارستان رو، ندیدن اینها در واقع یادبرده های نسل کشی هزارها رو نیکوداشت به عمل میارن، سخنرانی میکنن، محتوا تولید میکنن، مقاله می نویسن در رسانه های خارجی. این نشان دهنده اینه که ما در واقع در جنگ روایت ها ما روایت خود را از معطوف به حقیقت تاریخی ما و حقایق تاریخی ما تولید کرده ایم. دانشنامه هزاره به دلیل این که یک نوع با تداعی کننده همون روایت رسمی و حکومتی از حقایق تاریخی هزارها حد مورد اعتراض و مورد انتقاد به این شما دقت کنین که مشکلی که جامعه ایجاد میکنه همینه. مثلا در فردای پیروزی حکومت و انتقال حکومت انتقالی آقای مجددی و بعد ربانی استقرار حکومت آقای ربانی به کابل، شیخ آصف محسنی به عنوان منبری صاحب فتوا و رهبر سیاسی مصاحبه مشهور انجام داد، گفت که مشکله حرکت اسلامی حل شد. این به نظر من که پیل یک حرف کلیدی در یک گلوگاه و در یک آستانه تاریخی هست. اینجا هزارها هنوز مشکله داشتن یا مسئله دار بود، هزارها حل نشده بود. مسئله هزاره چی بود؟ سه چیز، خیلی سه چیز ساده بود. یکی رسمیت مذهبش بود. آقای محسنی به عنوان یک آیت الله هر وای رسمیت مذهب و امثال هم مذهب برایش مسئله نبود. دقت کنید. اما برای مزاری که متهم است به متهم بود، همیشه حلقه که متهم بود به مغولیست بودن و مغول پارک ها و امثال هم و بعدا متهم بودن به وندی و وندالیست و امثال هم متهم بودن به کسایی که دین ندارن، محاربن، مفسیدن، همین ها به پای رسمیت مذهب استادن. مطالبه اولش رسمیت مذهب بود، دومش حضور در ساختار تصمیم گیری سیاسی بود و سومش ایجاد عدالت اجتماعی و یک نوع برابری در و رفع تبعیض در حوزه های اداره عمومی. خب این مطالبه باقی بود. در او دوره همین ها مدافعین مذهب به تحت عنوان از دریچه مذهب بر اونها حمله صورت می گیرید. این یک نکته خیلی مهمه. اما امروز ما میاییم فیلم مثل چرا دانشنامه هزاره بر یک تعداد سوی تفاهم ایجاد میکنه یا در واقع بدبینی ایجاد میکنه و حتی در موارد نفرت ایجاد میکنه؟ به خاطر که این بار ما در واقع از دریچه علم همان اتهامات را از یک بچه دیگر تکرار میکنیم. این بار در پس علم سنگر گرفتیم. برای مثال میخوایم بگویم که همون منطق را در واقع باز تولید میکنیم. ما هزارها برای اینکه اون منطق را باز تولید نکنن، اون نوع آگاهی و حقیقت مخدوش و سمت اول را در واقع این کار کنن، تاوان دادن به گزاف و این روز این باز تولید میشه. بنابراین دیدین که برای دیگران مذهب مسئله نبود. در گام های بعد، در گام بعدی، در سالهای بعد آم آقای شیخ آصف و مجموعش آمد یک متن مخدوش قرون وسطایی را تحت عنوان قانون احوال شخصی که هم سکه مذهب را حداقل به نام خود بزنن، اینا حتی حاضر نشدن برای مذهبشان هم قربانی بدن یا فداکاری کنن. همین هم میخواستن که دستاورد خونهایی را که مقاومت کردن و مردمی را که رنج بردن، افشار را تجربه کردن، دردناکترین حمله های نظامی رو بر خانه های مسکونیشان تجربه کردن، آوارگی و تحقیر تجربه کردن، تا در واقع یک گام بردارن و مذهب خود در قانون رسمیت بدن. همین رو هم میخواستن به من خود بنویسن. اینجا دیدین کسی که به نام مذهب خون داد و استاد شد متهمی به مذهب در غیر مذهبی بودن بود، متهم به محارب بودن و کافر بودن بود. کسی که مسئله نداشت در قدرت، هیچ مطالبه نداشت، حتی مذهب مثلا اینها از
تریبون اسلام و دین و مذهب صحبت میکردن. من به فکر جنگ روایت خواست و از به بعد هر اتفاق افتاده در زیل جنگ روایت خواه و نقطه آغاز این جنگ روایت خواه به صورت حد اکثری کار بود که آقای مزاری کرد. میگم به صورت حد اکثری معنایش اینه که در لابلا حوادث دیگه بود، فیلم مثلا شما برخی اقدامات حزب خلق را در خلق پرچم یا حکومت چپ در او اواخر داشتین، نشر مجله غربستان در او اواخر داشتین و برخی مسائل بود و گروه های دیگه هم کم و بیش جریان های چپ در این مسائل دخیل بودند. استاد شما تاریخ هزاره رو در افغانستان در ظل مفهوم نسل کشی میبینین و وقتی که از نسل کشی حرف میزنین هم نسل کشی فیزیکی را توجه داره، نابودسازی فیزیکی و هم بود فرهنگی و هویتیشم. در تاریخ هزاره ها از اروزگان تا در مقاومت غرب کابل وقتی که حالا فعلا در دانشنامه ما شما رسیدیم دو نقطه بسیار مشابه هم رو میبینیم که بر ما شما سوال برانگیز هستند. حداقل حالا فعلا وقتی که سعی میکنیم شما در داستان امیر عبدالرحمن تنها با حذف فیزیکی با انکار حتی مواجه نیستن، با بدنامسازی هم مواجه هستن. بعد از قتل عام که صورت گرفته داستانهای بسیار هولناک از بدنامسازی رو دارن. در مقاومت غرب کابل هم تنها ما با قتل عام با نابودی فیزیکی یا حتی با انکار مواجه نیستیم، در برابر مزاری هم ما با بدنامسازی با تحقیر و توهین هم مواجه هستیم. ما میخوایم از دو تا سند در اینجا حرف بزنم که در واقع امروز بر ما شما در بود هم مهم هستن، قداست دارن در حد و هم میتونن که همین تاریخ انکار و بدنامسازی را هر دوی در خود داشته باشن. سراج تواریخ یکیست. سراج تواریخ به عنوان یک سند دربار نسل کشی را در خط که از امیر عبدالرحمن تا امروز هزاره ها دارن بر ما شما باستاب میته یا نه؟ ما دقیقا سوال که میکنم میسن به خاطر از اینکه یک بود از این روایت هستن که ما شما از قتل و کشتار و واقعیت هایی که در روز زمان داشتیم، ولی یک بود دیگرش که آمدانه سیاست دربار تعقیب میکند هم انکار هست و هم بدنامسازی از تعبیرات یاغی و شورشی و انسان پست فطرت و خبیث و امثال هم که شروع میشه تا در ای که اینا چی حرکت های را انجام دادن که این حرکت ها در برابر امیر در برابر حکومت نشانه بغاوت استفاده گرفته میشه، مثلا کلمات یاغی و باغی و امثال هم در سراج تواریخ هستند. یک نکته بسیار مهم هست ما شما باید را توجه داشته باشیم. کتاب سراج تواریخ دو ویژگی داره. یک ویژگیش هست که بر اساس اسناد و گزارش رسمی دربار هست، بسیاری از واقعیت ها را از اسناد حکومتی میگیره که در دربار امیر عبدالرحمن، در دربار امیر حبیب الله، امیر امان الله و با اجازه و ویرایش دربار ای تدوین میشه. دومش هم حکایت هست که از درد و رنج و ادبار که حضرت جریان جنگ پس از شکست تجربه کردن. حالا فعلا ما شما وقتی که میاییم در دانشنامه، دانشنامه هم در واقع یک ملغمه از همیر با ما دارن. از یک طرف ادعا بر از که ما هویت هزاره را، انسان امروز هزاره را بیان میکنیم و از طرف دیگر در واقع باستولید سیاست انکار و بدنامسازی هم هست. شما تعبیرات را یا روایت های را که در دانشنامه دارین در واقع ادامه جنگ میبینن که این جنگ حداقل در مقاومت اخیر غرب کابل در سیمای تبلیغات بسیار گسترده در زمانش صورت می گرفتک و در سراج و تواریخ خاطر که میرن در اونمو داستانه های مربوط به هزاره های دوران اروزگان داره. تعبیرات بسیار بدنام کننده است، تحقیر کننده است، توهین کننده است و حالا هم فعلا دوام دارد. اینا رو شما در ظل مفهوم انکار و فراموشی از یک طرف و بدنامسازی از یک طرف دیگر در ظل مفهوم نسل کشی چگونه میبینید؟ ببینید ما چون در واقع یک نوع اقتصاد وقت کردون در غیر اقتصادی ما اونجا باید ایراد حق با شما باید توضیح میداده. ما وقتی میگیم غیر اقتصادی این در واقع یک بخش مهمی از غیریت سازی نه تنها در تجربه نسل‌کشی هزارها که در جامعه دیگه هم انسانیت زدایی است در کلیتش. ما
در واقع عاملان نسل کشی برای بسیج توده‌ای و درگیر کردن یک جامعه در کلیتش با مسئله در نسل کشی و نابود کردن میلیون ها انسان یا صدها هزار انسان، یک آمادگی روانی و اخلاقی تو امثال هم نیازمنده دیگه. یعنی این جامعه را که ما نمیتونیم صرف بگیم که اینا همه وحشی بودن، یا با مفهوم توحش یا با مفهوم بدویت و بربریت که نمیتونیم این مسائل تبیین کنیم. یک بخش مسئله انسانیت زدایی بود در تمام ابعاد. ما در واقع از قربانیان نسل کشی انسانیت زدایی شد با خلق روایت های مختلف، تصویر سازی های مختلف، تصویر سازی های مختلف و او تصویر سازی ها امروز هم شما میبینید ادامه داره. یک چیز خیلی واضح و با آنها مختلف سعی میکنن که در واقع یک بومرنگ ایجاد کنه، یک برچسب ایجاد کنه که این نشان دهنده باشه که من با اینها متفاوتم و اینا مستحقن، مستحق این قربانی شرارت های به حد و خصر باشن. این در تجربه تمام جامعه انسانی بوده. شما خوبت نام بریم در اینجا از مقاله یا نوشته بسیار درخشان و تاثیرگذار که در همین زمینه تحت عنوان 100 سال جنگ روانی با هزارها توسط آقای دایف الادی نوشته شد و این یکی از مهمترین نوشته هایی بود که در واقع کوشید ابعاد به ترسیم کنه که چرا در واقع نسل کشی توجیه می شود، تبدیل می شود به یک امر معمول و متعارف. در سالهای اخیر شما ایراد دیدین دیگه، ما در نسل کشی ها در من به این خاطر میگم که تجربه نسل کشی هزارها در او دوره متفاوت بود با تجربه های جامعه های دیگر. در جامعه های دیگر در تجربه های نسل کشی شما یک گروه دارین به نام تماشاگر یا تماشاچی. اینجا یک عامل نسل کشی کننده هست با یک طاقتی و سعی منسجم شده و یک سازمان رزم بسیار گسترده و آماده از هر نظر که میلیون ها انسان را نابود کند. او طرف دیگه فی المثل قربانی هست که راه برای مثال در بعد حادثه و در مهنت و تقدیرشون گرفتار شده و سرنوشت تراژیک جز مابود شدن ندارد. این طرف گروه تماشاگر است. مثلا ما تماشاگرها را در رویدادهایی که مصداق نسل کشی بود در 10-15 سال اخیر در کابل به چشم خود دیدیم. دیدیم شما مثلا و وقتی که صدها دختر در صنف به خون کشیده شد، برای مثال برای جامعه افغانستان دیگر به صورت یک تماشاچی نگاه کرده. تماشاگرها عمدتا کوشش میکنن که یک سیستمی خود اقناعی ایجاد کنن و این برای سکوتشان، برای بی‌تفاوتیشان و این سیستم خود اقناعی زمانی ایجاد میشه که چنین تصاویری انسانیت زدایی شده در اختیار او قرار داشته باشد که با تمسک به او از خود رفع مسئولیت کنه و یک شکلی بهانه دست پا کنه، تمهید کنه برای اینکه من مسئولیت ندارم، اینا حقشان است که چنین چیزی با چنین سرنوشتی دچار باشد. یعنی و ایره حتی به خود هزارها فهمانده بودن. یک در اواخر فکر میکنم دوران امیر حبیب الله هست که اونا میخواین یک شورای تشکیل بدن، یک جمع جماعت رو و یک گروه از کلانای هزارها، اونایی که با دمیتیق باقی مانده بودن اینجا گوشه و بیشه، یک نامه می نویسه و فیض محمد کاتیب و فیض محمد کاتیب رو به عنوان نماینده هزارها معرفی میکنه در حکومت. او مهم نیست، مهم همون نامه هست. کاتب نمیپذیره این درخواست و نماینده از آرها نمیشه در حکومت، اما در اون نامه می نویسه که ما خود ما اعمال را مرتکب شدیم که شرمنده و خاکسار شدیم و چیزای ما. این در واقع اگر اون نامه نوشتن که ما جنگ شد و اینا نسل کشی شدیم و الان آمدیم دوباره پس به زندگی برگردیم، این را دربار نمیپذیرفت. اونا میفهمیدن که اینا باید با همین ادبیات بنویسن که ما خود ما مقصر بودیم و در نهایت این انسانیت زدایی است در عموم. و این تکنیک های گوناگون پیدا و پنهانی داره در جنگ روایت ها و خصوصا در جهان امروز. همین جبه میخوام فقط همین رو سوال کنم دقیقا، یعنی سراج التواریخ به دستور دربار برای به قصد آمدانه مخدوش کردن نظام آگاهی جامعه هست که میرن، یعنی می سندها رو میارن در اونجا میگذارن و امیر عبدالرحمن امیر حبیب الله هم میگه که من خودم وقتی که ثواب دیدم او اجازه میتونم که جدا داده شود، در غیر صورت پس میکنیم حس میکنیم. یک بار شما من در دانشنامه دقیقا سراج تاریخ نیست، هیچ کدام مرجع رسمی دربار نیست که بر علیه شما روایت سازی بکند، شما به نام خودتان از پایگاه علمی با سرمایه و اعتبار معنوی جامعه من دانشنامه می نویسین، ولی در واقع
همین گونه روایت های را که حالا نامه نویس برای امیر حبیب الله می نویسد، شما بر سر خود عریضه میکنین و دلیلتان هم همی هستند که ما در زیر پوشه علم هستیم، ما علم خود را به اصطلاح با حب و باز های شخصی خود آلوده نمی سازیم. ولی در واقع پس دوباره نتیجهش یک چیز هست، همون بدنام سازی، اونمو حذف کردن، اونمو قتل عام. درست است. وقتی که من در کلیت ماجرا عرض می کنم که این از حدود و مرزهای تعریف شده از دایره دلالت ها و الزاماتی که روایت قدرت از حقیقت ترسیم کرده ختمه شده که سیاست خاطره حکومت برای ما یادگار گذاشته، عرض کردم که یک بخش از منکران هویت و مبارزان هزاره خود هزاره بودن، یعنی تا هنوز هم هستند. این دقت کنید، اینجا خود هزاره ها هستند که در انکار خود پیش قدمند و در همون شرایط هم در انکار خود به محمل مذهب در واقع با کسی در ستیز بودن که برای مذهب می جنگید در خط اول، کسانی که جان خود از دست دادن در برای همین مذهب. اما این طرف همین ها این بار فیلم مثلا تعداد بیمیل نیستن که به محمل علم و به میانجی علم به نفع خود بپردازن که ما در واقع این کار خود این انکار به پیمانه درونی شده، به پیمانه به یک واقعیت رسوب شده تبدیل شده که همین الان میشم شما در جامعه هزاره خیلی کسان رو میبینیم که در واقع مخالف هستن با مسئله هویت خود به عنوان هزاره و سعی میکنن که این هزاره رو معادل الحاد میبینن، معادل انحراف میبینن، معادل کفر میبینن، همه چیز میبینن الا خودشان. من یک مثال بدم، وقتی که من گفتم تخریب فرهنگ پیامدهای بسیار مهیبی داره، یکیش همینه دیگه. شما شبکه روابط اجتماعی تان وقتی نابود شد که خواستگاه هویت استمرار دهنده هویت، در اینجا شما در واقع دچار فراموشی میشین به لحاظ تاریخی. ما چون شبکه روابط اجتماعی هزارها آسیب دید، ما روابط ما به هزارهای بدخشان قطع شد، با هزارهای قطغن قطع شد، با هزارهای غورات و سیستان قطع شد، با در کل کشور و قطع شدن این رابطه در واقع ما را تبدیل کرد به سری کلونی های جدا و مجزایی که نه اونا دوست داشتن خیلی به ما نزدیک شوند به دلیلی که ما نفرین شده و منفور و سرکوب شده و متلاشی بودیم، نه ماها در واقع جرات میکردیم که یا بستر وجود نداشت، حالا شاید مثلا تعبیر این که جرات نکنیم یا کنیم نادرست باشد، یعنی در واقع چنین بستری وجود نداشت به لحاظ فرهنگی که تعامل کنیم و اون خاطره ها را در واقع باز احیا کنیم. من وقتی که در کلیت عرض می کنم دانشنامه هزاره اگر در صدد تمهید دانش و معرفت در باب حقیقت جامعه هزاره هست، واقعیت های جامعه هزاره هست، روایت معاصر هزاره را بدون پرداختن به نسل کشی و بدون توجه به الزامات روایت قدرت و سیاست خاطره و بدون بیرون رفتن از اونها و بدون ایجاد یک ضد روایت و ضد خاطره نوشته نمیتونه. در غیر از اون ادامه همون است، همون چیزی است که در دایره معارف آریانا فیلم مثلا میشه نوشت، در اطلس اتنوگرافی میشه نوشت، در تاریخ غبار و عبدالحی حبیبی میشه نوشت، در تاریخ مرحوم صدیق فرهنگ و در تاریخ خیلی میشه نوشت. این یک چیزی فراتر از اون نیست دیگه، بقیش نام قریه ها و دیه اونا که در تمام اطلس های جغرافیایی افغانستان که خیلی منابع دقیق و معتبر هم هست وجود داره و نیاز به اون نیست. مسئله ما این نیست ما نام قریه های خودمان رو خودمان ثبت کنیم میشیم هزاره، یا نام چند نفر و چند تا کتابش که نوشتن خیلی خوبه، اینا کالاها محصولات فرهنگی و اینا. مسئله ما اینه که ما اصولا روایت خلق میتانیم یا نه، این خلق این روایت زمانی میشه که ما از دایره دلالت این نظام های رژیم حقیقت و رژیم خاطره که برای ما ساختن بیرون رویم. این خودآگاهی برای ما ضروره در دوران معاصر، اما در دوران بعدی و دوران های گذشته عرض کردیم که اونجا اصلا اوضاع متفاوته. ما اصولا یک جامعه مطلقا متلاشی شده و غارت شده هستیم بر لحاظ تاریخ، منابع تاریخی، و باید بر این غلبه کنیم. تشکر جناب استاد سلطانی. ما یک مسئله که برای مهم بوده یه که هزارها در یک نسبت مقایسه‌ای با دیگه اقوام و دیگه ملیت ها و انسان هایی که در افغانستان به خصوص زندگی میکنن اگر سنجش کنیم خیلی صریح‌تر و لوچتر و بیشتر از دیگرا حتی شاید بیرون از افغانستان از هویت قومی و سرگذشت و سرنوشت اجتماعی و اتفاقاتی که برای مردم و جامعه و برای گروه انسانی افتاده سخن میگن.
به نظر شما پرداختن به این مسئله قبض و بست این نوع سخن گفتن هزارها که شاید از نظر بسیاری گاه یک تبارگرایی بسیار شدید یا جنون‌آمیز تلقی شود و یا میشه حتی و گاهی هم تعریف میکنن میگن که یک خاصیت یا یک رویکرد مدنی است، یک حرکت به سوی به طرف بازیابی و شناخت خود به عنوان یک انسان که با تجربه های خاصی که دارد در تاریخ میآید و این مسائل عنوان میکنه. دید شما از این وضعیت هزاره ها در ارتباط با سخن گفتن از مسائل خود، جامعه خود و طرح مسائل هویتی که هزارها با او درگیر هستند چیه؟ تشکر، سوال خیلی خوبی بود. من برای اینکه بتانم و پرسش شما حداقل اجمال نک پاسخ بدم، نیاز است و دو سه مسئله اشاره کنم. مسئله اول اینه که وقتی که میگوییم هزارها هم در گذشته و هم در اکنون در تجربه معاصر گرفتار نسل کشی هست، نسل کشی اوریان ترین شرارت و بالاترین شر ممکن در تجربه انسان در تاریخه. فهم این شر و رازگوشهایی این شر خیلی توانایی و طاقت علمی و فکری بالایی را طلب میکنه. ما به لحاظ تاریخی و در اکنون از چنین پیمانه ظرفیت و توانایی فکری و علمی برخوردار نیستیم که این شر و این شر تجربه شده را و تجربه شرارت را برای خود معنادار و قابل فهم سازیم. این چیزهایی که اینجا اونجا گفته میشه بعضا تکرار و بعضا معانی خیلی روشنی نداره که بسیار واضح بسازه برای ما. یعنی ما در واقع به آگاهی بسیار امر دردناک، آگاهی بسیار پدیده ای است که با آسانی به دست نمیاد، نیازمند آزمون و خطاها و درد و رنج های بیشمار و فراز فرود های زیاده. این یک مسئله است. مسئله دوم اینه که وقتی که من عرض کردم که ما این حلقه در آغاز وقتی گفت که هزاره برای دیگران، این مفهوم قابل فهم نبود دیگه. همون شعری مشهوری که هر کی در این حلقه نیست فارغ از این ماجرا، برای دیگران خیلی معنا نداشت که ما شیعه هستیم و پیروان آل تشیع هستیم. این هزاره بودن برای خود این ما بیگانه بود در واقع. یک این صد دوام پیدا کرده، از مغول بودن آمده فی المثل به محارب بودن، از محارب بودن آمده به چیزی که شما گفتین الان تبارگرایی جنون آمیز یا راسیزم. این یک خط روایتیه که در برابر روایت از تاریخ وجود داره. اما خوشبختانه اینجا یک واقعیت وجود داره. اون واقعیت اینه، ما وقتی ادعا میکنیم که ما نجات پرست هستیم یا نه، یا دیگران نجات پرست هستند یا نه، علم به ما امکان راستی آزمایی میده، مطالعات و تحقیقات علمی به ما ظرفیت سنجش میده. ما میتونیم این ادعاها را، این ادعا تبلیغات و پروپاگاندای سیاسی نیست، یک پدیده های اجتماعی است، واقعیت های اجتماعی است، تعصب یا نژاد پرستی جلوه های پدیداری داره که شما میتونید به راحتی به عنوان واقعیت های ملموس او را هر روز ببینید. این تحقیقات علمی در این مسائل داوری رو راحت کرده. حداقل منظور من است که مثل جدال های بیانیه های سیاسی نیست که حقیقت اونقدر در غبار لفاظی ها و فرار های تاکتیکی و متهم کردن ها و نکردن های گم شود. خب نمونه بسیار واضح از این مطالعات علمی و مطالعات علمی را جامعه شناسان مکتب شیکاگو انجام داده. یعنی جامعه شناسان مکتب شیکاگو برایش این مسئله بوده که سیاهان و سفید سیاه پوست های آمریکا و سفید پوست های آمریکا تا چه پیمانه از همدیگه فاصله اجتماعی داره. آثار رابرت ازرا پارک و مجموعه جامعه شناسان دیگه ای که در حوزه مطالعه کرده در همه جا در دسترس همه هست، هم نسخه های فارسی در دسترس هست، هم نسخه های انگلیسیش، هم در ژورنال های گوناگون چاپ شده این و در مقالات و مطالعات زیادی هم در همین زمینه صورت گرفته. اینجا چند معیار واضح وجود داره. مسئله اول اینه که
ما به صرف این که بگوییم به لحاظ هویتی ما هزاره هستیم، آیا ای به معنای این هست که ما میخواهیم خود را از دیگران برتر بدانیم یا احیانا نگاه فرودستانه به دیگران داشته باشیم؟ من فکر میکنم نه، و چند دلیل با استناد همین تحقیقات علمی. یک مسئله این، در مطالعه مکتب شیکاگو در سنجش فاصله اجتماعی میان فرهنگ‌های گوناگون در آمریکا، یک سری تیف این سوال اینه که از کشور باید بیرون شود، یک سری تیف اینه که حاضرن با او ازدواج کنن. یعنی دو منتها الهی داره، این رنگ مطلق و پذیریز مطلق. بعد می حرکت میکنیم به سمت میانه تیف که میرسه به اینکه در یک کشور با هم زندگی کنیم، با هم همکار باشیم، کم کم میان پایین تر بس همکار باشیم، در یک کشور زندگی کنیم، بی نظر هستم مثلا برای فهم میکنه کی هست کی نیست. خب اگر شما بر هم مبنای همین کیف سنجی فاصله اجتماعی بیاین فاصله هزارها رو با اقوام دیگه بسنجین، تی واقعیت برای شما نشان میده. من هیچ وقت نشنیدیم که یک هزاره از اینکه دخترش با مثلا اقوام دیگه ازدواج کنه مشکل داشته باشه، اما حد اکثر پذیرش از اینکه با اقوام دیگه در یک محل و در یک ناحیه زندگی کنه مشکل داشته باشه. شما در هزارجات هرگز یا در هزارستان هرگز نزاعی را گزارش نمی کنین به لحاظ تاریخی که کسانی را که غیر هزاره بودن را از محل کوچانده باشن یا احیانا مورد آزار و اذیت قرار داده باشه. اینا معیار شما در همکار بودن هیچ جامعه به این ندانم یک هزاره رو پیدا بتانین که بگه من با فلان آقا به دلیلی که تفاوت قومی با من داره من با این همکار نمیشم. نه اینا نیست. من فکر میکنم این یک نوع در واقع باز هم برمیگرده به همون بخش از این که در واقع هزینه ایجاد کند برای همون تقویت یا پایدار ماندن یا بقای اون سیاست انکار، هزینه ایجاد کنه برای هزارها که در واقع وقتی گفتین ما هزاره هستیم یا واقعیت های ما متفاوته. نه این راهش این نیست. کسانی که دانشنامه می نویسند و کار علمی و پژوهشی می کنند باید ادعاها و مدعاهایی را که مطرح میکنند به حد به صورت حد اقلی در حد توان اندکی که هزارها در علم داره و در علوم انسانی داره و همون اندازه حد اقل قابل توجیه علمی باشه. این ادعاها من به نظر من ادعاهای بسیار غیر واقع بینانه، شتاب زده و یک داوری بسیار غیر منصفانه است. استاد اگر اجازه شما باشد باز هم به تاریخ انکار پس بر برمیگردیم. شما از مزاری به عنوان کسی یاد میکنین که به تاریخ انکار هزاره پایان داد. با توجه به مفهوم عمیقی که در ظل تیوری حقیقت خاطره و آگاهی و سوال گم شدن در تاریخ و نسل کشی فیزیکی و فرهنگی هزاره شما مطرح میکنین، آیا واقعا تاریخ انکار هزاره و آن چیزی که بعد من هم در ادامهش برش یادآوری کردم، یعنی برعلاوه تاریخ انکار تاریخ بدنامسازی هزاره با مزاری پایان یافته، فکر نمیکنین که تاریخ انکار حتی در دانشنامه هزاره هم با دست کسایی که برای هزاره می نویسن و مدعی هستن که استخوانشان بیخی از درد هزاره می لرزه باز تولید شده، نشان می ده که تاریخ انکار هنوز هم پایان نیافته؟ ما عرض کردم که جستجوی اون خود تاریخی تا هنوز به صورت جدی آغاز نشده. فراموش نکنیم که ما تا هنوز در وضعیت نسل کشی هستیم، از این وضعیت بیرون نیامده ایم که با یک فاصله ذهنی یا فی الواقع از یک موقعیت استعلایی به این واقعیت نگاه کنیم. فاصله ذهنی ما تا هنوز یک فاصله نگرفتیم با این واقعیت که به او برگردیم و به او تعامل کنیم و او رو فهم کنیم. ما در درون این شرارت هستیم هنوز. یعنی ما در واقع مبتلا به سهمگین ترین و اوریان ترین شکل ممکن شرارت هستیم همین اکنون، و تا زمانی که شما یک فاصله ذهنی از این وضعیت نگیرین امکان فهم این گذشته فی الواقع دشواره. اما کار را که آقای مزاری انجام داد و کسان همراهش انجام داد، همین تیم قربانیان و کسانی که فداکاری به ارسال کردن انجام داد، این بود که کلیت روایت خاطره را، سیاست خاطره را و روایت رژیم حکومت از حقیقت را شکست و در روی تردید ایجاد کرد، یک گسست ایجاد کرد و یک حوزه دیگری را باز کرد. من یک مثال بگم. یک از کسانی که شاید را حاضر نباشم اسم شریفش اینجا ببرم، یک خاطره صحبت میکرد در سالهای اول که تا هنوز احزاب سیاسی هزارگی شیعی به خوبی شکل نگرفته بود. میگفت ما
در پاکستان بودیم، آقای مزاری هم به خوبی نمیشناختم. یک روزی در جای کتابی دستم بود، مطالعه میکردم بازگشت به خیشتن شریعتی رو. میگه یک کسی آمد به من گفت که کتاب میخوانی، چی میخوانی؟ من گفتم که بازگشت به خیشتن شریعتی رو. میگه طرف من نگاه کرد، کتاب تاج و تواریخی ام خاطرات امیر عبدالرحمن از جیب خود در آورد، به من داد، گفت خیشتنی تو اینجا. ما از دوره ای که به نهایت شرمسار می شدن، آدم ها متهم می شدن و با پرداخت هزینه باید خود از آرام می گفتن عبور کرده ایم. این یک واقعیت هست. همین که من عرض می کنم، قبل از اینکه حتی تاریخ نویسان ما، کانون ها، مراکز علمی ما، چهره های بسیار سرمایه های معنوی ما، من در واقع به پردازه به اینکه ما دچار نسل کشی هستیم و نسل کشی تجربه کرده ایم و حتی اکثر فهمش از گذشته، فهم روایت قدرت هست، فهم تاریخ نویسی رسمی هست، نسل های بسیار جوان این رو نسل کشی میفهمه و برای یادمان برای یاد بود برگزار میکنه و سعی میکنه یک نوع درگیر کنه هنر هزاره را، موسیقی هزاره را، شعر هزاره را، ادبیاتش را، محصولات فرهنگیش را باید درگیر کنه و این یک نوع جدیدی از مواجهه با گذشته آغاز شده. من فکر میکنم با غلبه بر او بیش از حد زمان میوازه و البته که توانایی علمی و توانایی فکری بسیار بالا و ما در شرایط موجود حداقل در برخ حوزه ها چنین توانایی علمی را در اختیار نداریم. تشکر جناب استاد سلطانی. میخوایم سوال خود از یک منظر دیگه جناب استاد سلطانی مطرح کنیم که وی که آیا هزاره ها در مجموع در دوران، البته شما اشاره کردین، در دوران شهید مزاری حرکت جدید و متفاوت خود با تاریخ آغاز کردن، یا حرکت هزاره ها در او دوران و الگوهای رهبری سیاسی به اصطلاح شهید مزاری در او دوران ایجاد شد توقف کرد این مثلا و از باز تولید و پویایی زمان باز ماند؟ اگر منظور شما را درست متوجه شده باشم، ما یک جامعه که بعد از یک قرن در نسل کشی، در سکوت و انزوا و تحقیر و در یک خفت عمومی و انسان یک زدایی شده با یک هویت مخدوش و یک هویت متهم در یک جامعه بودیم و در فردای اون اولین حرکت فاکت آغاز شد، بسیار آشکار و علنی ادعای احیای هویت هزاره رو نداشتن. حرکت هایی که در گروه های اسلامی هزارگی، گروه های شیعی هزارگی آغاز شد، نه در جریان جناح های چپش هزارگی، اینا بیشتر اهداف و آرمان های مذهبی داشتن، اما واقعیت ها به مرور زمان رفته رفته خود تحمیل کرد و هزاره ها و سیاست مدارانش، کنشگرهای سیاسی و فرهنگیش کم کم فهمید که هزاره بودن یک چیز دیگر است. ما اصولا باید پدیده متفاوت مواجه هستیم. بعد اون دوره البته خب به صورت طبیعی کم کم اهمیت پیدا کرد مسئله تاریخ و مسئله مطالعات تاریخی و کم بیش پژوهش های تاریخی و گاهن تمرکز روی مسائل تاریخی به صورت مشخص، فی المثال بخش از میراثی که در واقع کوشش شد از در تاریخی احیا شود، تدوین تاریخ و یک نوع شکلگیری و نسجگیری تاریخ نویسی هزارگی یا تاریخ نویسی قومی، اینا در واقع کمک کرد به ای که ما این دوام. اما این که نسل های بعدی که صحبت میکنیم، ما در واقع با این مفهوم نسل های بعدی خیلی یک مفهوم گسترده و سیال رو به کار میبریم که با آسانی را محدود نمیتونه. نسل های بعدی منظور کی هست؟ فیلم مثال اگر منظور نسل بعدی از سیاست مداران هزاره است، خب اینجا تحلیل و فهم و واقعیت خواب یک مسیری دیگر تعیین میکنه. اگر نسل های بعدی فرهنگیان هزاره است، تحصیل کردگان هزاره است، اینا خب طبیعتا گروه های متفاوت است به نسبت و سرنوشت دیگر دارد. منتها در جنبند در مجموع میخوایم بگم که این حرکت را که آقای مزاری آغاز کرد در قالب تشکیلات و حزبی که آقای مزاری رهبر اون حزب بود، که امروز دانشنامه هزاره حتی حاضر نیست همون رهبریت هم به عنوان یک پدیده اجتماعی برای آقای مزاری به رسمیت بشناسه، که او لقب احترام آمیز میفهمه رهبری نه به عنوان یک پدیده اجتماعی،
در رهبری سیاسی و در حزب سیاسی که آقای مزار میراثدارش بود در دوره‌های بعدی، ما دچار یک نوع زوال و افتی آشکار آرمانی و سیاسی شدیم. این جای شکی نیست، این در این تردیدی نیست. ما یک بار از یک از بنیانگذاران سازمان نصر و بعدها از بنیانگذاران با عدد پرسیدم که وقت آقای مزاری در به شهادت رسید تحقیقات حزب در این زمینه چی بوده؟ اونا بعد فهمیدیم که فیلم مثلا حتی هیچ پرونده ای در مورد بازخوانی و بازپرسی همین مسئله تشکیل نشده. یعنی از نظر تشکیلاتی به یک نوعی خیلی ها و در حوزه عمومی خیلی های دیگه هم تصور میکردن که کار پایان یافته و یعنی به یک شکل ماجرا خاتمه یافته تلقی شد، اما چون از یک منظر دیگر ندیده بودن، اونا صرف قضیه سیاسی صرف دیده بودن، قضیه خاتمه یافته تصور شد، اما تاثیرات و اون پیامت های فرهنگی و اون زلزله فرهنگی را آقای مزاری ایجاد کرد اونا نفهمیدن و خیلی ها نفهمیدن، شاید ما هم نفهمیدیم. و الان در فهم امروز ما وقتی که به اون گذشته نگاه میکنم، آقای مزاری با کشته شدنش مثل این بود که یک انرژی مهیبی را در جامعه آزاد کرد، یک انرژی مهیبی را در جامعه آزاد کرد. و از نظر سیاسی بله، حق با آقای شیخ آصف محسنی بود که درست مانده به سقوط غرب کابل گفتن که این باند محارب در کارتسی محاصره شده و دو روز دیگر کارش تمام و پیشبینی اون درست بود و کار اونجا تمام شد. اما مزاری چون باید واقعیت تاریخی خود متصل می کرد، یک اصالت تاریخی را نمایندگی می کرد، اون پایان نیافت. جنگ روایت ها آغاز شد، جنگ به یک بستر دیگه آغاز شد. این واقعیت است. و اون خاطر که امروز ما در برهه های بعدی می بینیم که انسان هایی را می بینیم که دهانش از متن مزاری کف می کنه، دلش همان لحظه در همان ثانیه خون است از دست مزاری، و این همه رو وادار کرد به یک نوع اعتراف و اذعان و یک نوع و یک دیگه فضای باقی نماند. وقتی میگم یک انرژی بود که آزاد شد، دیگه فضای باقی نماند برای دیگران که ما اگر کنه. و الان 30 سال از اون زمان گذشته و هنوز این فضا پره. وقتی که جامعه نسل جدیدی که هیچ متن رسمی مکتوب تاریخی هم نخوانده، هیچ انتقال و آموزش هم نبوده، وقتی احساس میکنن که دیگران ممکنه در باب مزاری و درباره مقاومت غرب کابل با تحقیق سخن بگویند، احیانا دیدیم که حساسیت نشون میده و استادگی نشان میده. این نشان دهنده اینه که این انرژی هنوز در جامعه ما جاریه و هنوز ساریه، و من مطمئنم که راه حل پر امروز و فردای ما هم در نهایت به کمک همین انرژی و در بستر که همین انرژی ایجاد کرده، بالخواست فرهنگی و بالخواست علایق و بالخواست تمایلات سیاسی، نوع نگاه ما به انسان و جهان و جامعه و تاریخ داره، همین نگاه که ایجاد کرده میتونه فقط در پرتو همین نگاه ممکنه. این به شما جنگ دانشنامه هزاره در ضدیت با همین فضا فهمیده شد. نشان اگر نیاز باشه من توضیح میدم برایتان چرا نسل جوان ما و نسل قدیمی ما همزمان واکنش نشان داد. شما بی طرفش هم هست، شما در کمتر مورد را میبینیم که نسل های گوناگون در یک مسئله اجماع نظر داشته باشه، ولی اینجا شما دیدید که از چهره های مؤسس و بنیانگذار در حرکت های اخیر هزاره ها شروع تا سرمایه های معنوی مثل مثلا آقای ناطقی شفایی بگیریم تا بچه های بسیار جوانی که هیچ تصور تجربه نزدیک از اون واقعیت ها نداره، در برابر این واقعیت معترض بودن یا نگران بودن یا یک نوع استراب داشتن برای این که باسا این روایت ها چگونه منعکس میشه، این حقایق چگونه منعکس میشه. این نشان دهنده این بود که این انرژی هنوز با تمام طاقت در جامعه وجود داره، برای این که ما از نظر سیاسی متلاشی هستیم، از نظر نهادهای سیاسی متلاشی هستیم، از نظر آرمان سیاسی حتی در برخی لایه های بسیار نخبگان سیاسی و در لایه های پایین تر نیروهای های انسانی متلاشی هستیم. همه ما به یک شکلی زندگی را، معنای زندگی را در جدال و در مبارزه و در استادگی نمی فهمیم، به نوعی معیشت می فهمیم. بسیار چیزها هست، بی تفاوت ها زیاد، خیلی از این بی تفاوت ها را شما در جامعه دارید. اما چیزی که بود این بود که آقای مزاری با اون سرنوشت تراژیکش که آگاهانه به استقبال اسارت و مرگ رفت، همین مسئله در نهایت جامعه هزاره فضا را به گونه رقم زد، به لحاظ سیاسی و فرهنگی، که دیگرانی که مزاری را لایق و بدین و کافر و ملحد و خیلی گپای دیگه میدانستند، راه نداشتند جز این که احساس آن با
و از مسیر تملق مزاری، مدح مزاری و احترام به جایگاه و مقام او و خط روح او در نهایت برای خود در جامعه صاحب آدرس ها جامعه. من فکر میکنم دانشنامه از آره یک واقعیت مهم را نشان داد و آن همین بود که بسیاری از پرده ها و حجاب ها را غبار و ابهام های را غبار های را که گذشت زمان در واقع می رفت به وجود بیاره اینها را کنار زد و الان در واقع وضعیت تا حد زیادی اوریان کرده و همین اوریانی وضعیت امکان داوری دقیق و منصفانه و معنادار برای نسل جوان ما را در مورد مقاومت هم فراهم می کنه که ما یک روز از دریچه برای مذهبی که می جنگیدیم تکفیر شدیم، امروز از راه علمی که خود ما مروج بودیم احیانا فی مثال و چیز دیگه احیانا نباشه. اینا واقعیت های امروز و اینا تردید نکنیم که در دراز مدت پیامد های مهم می داره، بر هر دو طرف پیامد های مهم می داره. استاد پیش از اینکه من سوال آخر خود مطرح کنم، یک سوال دیگر باز مطرح میکنم که از خلال بحث ها در ذهن ما رسن. نظر شما واقعا در مورد سراج تواریخ چیست؟ سراج تواریخ رو به عنوان یک کتاب برای هزاره ها چقدر مهم میدونین؟ هزاره ها گاه یک کتاب رو میارن حتی در پهلوی مثلا وقتی که هفت میوه در نوروز کنار هم میچینن، کتاب سراج تواریخ رو هم در اونجا میگذارن. فکر میکنین که سراج تواریخ با ویژگی هایی رو که شما برمی شمارین به عنوان یک سند دربار میتونه برای هزاره ها کتاب اول و آخر باشد، یا هزاره ها باید به یک دید بسیار منتقدانه و از منظر همین که این روایت در کنه یک نسل کشی و بعد از سیاست بعد از نسل کشی تدوین شده ببینن؟ نظرم اگر بیادبی نباشه احیانا به نظرم کار سخیفی است. ما میراث معنوی که متونی که بازتاب میراث معنوی ما باشه و یک سرمایه معنوی ما باشه تا جامعه ما کم نیست. جامعه ای که سیستان و غزنین و هرات و بامیان و بلخ و قطغن و بدخشان را داشته باشه و تجربه های مختلف درخشان تاریخی گوناگون را داشته باشه، این هم یک بخش در ایداد اون، این یک متن مقدس نیست. این کسایی که کار میکنن تصور من اینه که به احتمال نخواندن در به دقت نکردن به معانی و دلالت های که سراج و تواریخ داره، روند تدوین سراج و تواریخ، صرف این که او را یک هزاره به نام فیض محمد کاتب هزاره نوشته ای رو برای ما به یک متن مقدس تبدیل نمی کنه. این یک داستان بی نهایت دردناک و دهشتناکه و من فکر می کنم که این نوع مواجهه با فاجعه، این نوع مواجهه با نسل کشی و نوعی شکل دیگری از تحریف حقیقت، از شکل دیگری از خاطر زدایی از جامعه هزار است. به جای اون کوشش کنیم که این متن در عنوان از که یک در روایت جزئی و درجه اوله دقت کنید. سراج تواریخ برای من به عنوان دانشجو دو معنی داره، دو اهم از دو حیث اهمیت داره. حیث اولش اینه که این حوادث را با جزئیات بی‌نظیر پرداخته، یعنی مثلا شما در نسل‌کشی های معاصر ما در کابل و در روزگار چسبیده و امروز ما در کابل می دیدیم که دشمنان اسلام و دشمنان افغانی، کسانی که نه اسلام هستند نه افغان هستند، این کار کردن. هیچ تروریستی، گروه های تروریستی نام و شناسنامه و عنوان مشخص نداشت، اما در سراج تواریخ مو به مو تمام کسانی که در برنامه نسل کشی شرکت داشتند، از کسانی که مطالعه راه انجام دادن گرفته تا کسانی که نسل کشی کردن، خلی صلاح کردن، برده فروختن، تا کسانی که سرزمین تصرف کردن، با نام و عنوان و مشخصات جزئی و توایفش است. به ما امروز در واقع اگر از اون منظر دقت کنید، بخش از ما و شما صبح تا شب با همین افراد درگیر هستیم، به افراد منزنی نسل بلحاظ نسلی اگر نسل امروز بگیریم. یک وجه اهمیت این در تاریخ نویسی خیلی بی‌نظیر هست، این حدی از جزئیات که البته گاهن مثلا در برخی از نمونه ها شما مثلا در تاریخ بیهقی برخی تیکه ها و می پیمانه جزئی است و بعضا در تاریخ سیستان و یک چیزهای به همین حد جزئیات نمی بینیم، ولی در اینجا به نهایت جزئی هست. یکی دو مسئله اینه که سراج و تواریخ به لحاظ منابع تدوین بر یک سنگ بنای معتبر استواره، اون کتاب سخته،
کتاب ثبتی که اسناد و مدارک گوناگونی که جمع شده در آرشیو سلطنت و در دیوان سلطنت اینا در اختیار قرار گرفته، همه اینها دقیق و جزئی هست، داده ها جعلی نیست. شما با داده های جعلی یا داده سازی در واقع مواجه نیستید. مثلا یک مورد هست در سراج التواریخ، معلوم دقیق بیاد نمیارم کدام حادثه، کاتب میگه که اون متن در کتاب ثبت نیافتم، حادثه رو روایت میکنه میگه اما در کتاب ثبت ما ثبتش نیافتیم. بعدها به حوادث سال یک سال یا بعدش که میرسه دوباره همون متن میاره، میگه که من ایره الان پیدا کردم همون متن را که در زمان ثبت اون واقع در کتاب ثبت پیدا نتنسته بودم الان. یعنی این قدر اهتمام داشته که از هر چند زمان بگذره ولی این در جستجوی اون بوده که او رو به کتاب ثبت تطبیق کنه. از این نظر در واقع راه است برای آرشیو من به نظر میاد که هیچ حرکت خو خیلی دلالت فرهنگی داشته، نه اتقل برای من نداره، ممکنه کار دوست ها خیلی با حفظ احترام ممکنه درست باشه ولی من کدام معنای خاص ازش نمیفهمم. استاد، بحثی که امروز ما داشتیم بحث مرتبط با دانشنامه هست. کسایی که دانشنامه را نوشته کردن، این شاید آخرین سوال ما هم باشد، اگر امکان داشته باشد بحث خودتان را جمع هم بکنین. کسایی که دانشنامه هزاره نوشته کردن میگن که ما دو کار کردیم، یک کار علمی کردیم و به استناد کار علمی بی‌طرفی را مراعات کردیم. شما با توجه به نکته هایی که از حقیقت و خاطره و آگاهی در یک خط میگن از نسل کشی هزاره به عنوان پایه و اساس تاریخ هزاره یاد میکنین، وقتی که مخصوصا بر خاطره جمعی تاکید میکنین، شما تعبیر علمی بودن و بیطرفی را در کتابی که با نام محتوای دانشنامه هزاره حال فعلا روی دست دارین چقدر میتونین دقیق بدانین؟ و واقعا علمی بودن و بیطرف بودن در دانشنامه رعایت شده؟ اجازه بدین که دو نکته را در شروع عرض کنم خدمتتان را به همین تناسب ما جواب بدم. اول مسئله اینه که دانشنامه مورد در هر دو وراست، وراست اول و وراست دوم، از سوی افراد متخصص و تحصیل کرده زیادی مورد نقد های حرفه‌ای قرار گرفته، نقد های حرفه‌ای در حوزه های گوناگون علمی، چون دانشنامه دایره المعارف مجموعه دانشگاه در نتیجه یک نگاه یک رشته علمی یا از یک زاویه علمی نمیتونه او را پوشش بده و در مورد اون داوری کنه. و اون نقد ها جدای از این که در این جامعه خب طبیعتا در مورد هر حادثه واکنش های احساسی لهو علیهی گاهن رکیک گویی گاهن این مسائل هم هست که در مبتلابه هست و در تمام جامعه ها هست. ایرانی ها را شما دیدین، فضای مجازی ایرانی ها را میبینین، این یک تجربه عمومی هست که متاسفانه آسیب است. اما این دقت کنیم که در لابلای این چیز نقد های جدی و دقیق صورت گرفته، چی به لحاظ متدولوژی، چی به لحاظ چارچوب های نظری، چی به لحاظ اجرا، چی به لحاظ پیداواری ها و امثال، لازم نیست تکرار کنم. من فکر میکنم که در مورد دانشنامه مگر بخوام یک جنبندی کنم، دو مسئله دیگر باید مطرح کنم. یکی بحث سطح در معرفت یک بحث بسیار آشنای در تاریخ فکر و در تاریخ معرفت و در تاریخ علم. انسان ها فی المثال در یونان تاریخی آمدن منطق را وضع کردن به عنوان ابزاری که از خطای در تفکر سیانت کنه، یک نوع یعنی در واقع منطق را وضع کردن که دو کار انجام بده، یکی تا جایی که ممکنه یعنی در حد مقدورات بشری هست از خطای از ورود خطا و از راه یافتن خطا در تفکر و معرفت جلوگیری کنند که تا ما به حقیقت نزدیک شویم، دو امکان ارزیابی قاعدمند معرفت های تولید شده را به دیگران بدهند که وقتی ما ادعا میکنم که چنین چیزی معرفت معطوف به حقیقت هست یا حامل حقیقت هست، او امکان ارزیابی داشته باشد بدون از ادعای من. دو مسئله اینه که علم مدرن معرفت شناسی را ایجاد کرد و بعدا فلسفه علم به وجود آمد. کار معرفت شناسی و فلسفه علم همین بود که تا جایی که امکان داره به تنقیح علم از خطاها کمک کنه، شیوه های را جستجو کنه که گزاره ها و مدعیات را که برای ما ارائه می کنه قابل دفاع باشه، یعنی چی به لحاظ عقلی چی به لحاظ علمی تجربی قابل دفاع باشه.
بنابراین ما با یک بشر با یک واقعیت مواجهه، پیچیده بودن سوژه های شناخت، محدود بودن توانایی ها و ظرفیت های انسان، این پیچیدگی در برابر این محدودیت سبب میشه که ما دچار خطا شویم. این یک بار. پس یک خطا خطاهای معرفت شناختان است. شما در دانشنامه هزاره مانند هر اثر و متن دیگه خطاهای معرفت شناسانه زیاد وجود داره، اما به تصور من خطاهای معرفت شناسانه که در جامعه در دانشنامه هزاره راه پیدا کرده از حد متعارف میانگین خیلی فراتره. این بعض از این خطاهای مضحکه، یعنی در واقع چیزی نیست که پیچیدگی موضوع و از ابهامی در ذات موضوع برخی سوژه ها هستن که بین های پیچیدگی دارن و چند لایه هستن سخت در مورد مثل جغرافیا، مثلا از موردی که آب رو بگن سر بالا می رود برای مثال، یا مثلا جابجا نوشتن کوه ها و دشت ها و مرز ها و چیزهای مانند. خطاهای معرفت شناسی اینجا به نظر من چند دلیل بوده که این خطاهای به این پیمانه یا فراتر از حد میانگین در دانشنامه را پیدا کرده. یک بخشش اینه که یک سروی دقیق و حرفه‌ای یا نیمه حرفه‌ای انجام نشده، که من فکر میکنم این نیرو ناآشنا بوده اصولا با سروی، یا اصولا داده سازی کردن و سروی ها را انجام نداده. یعنی مسئله بعدی که داده سازی هست، اینجا بسیار از جاها شما به صورت واضح میبینین داده سازی است. من استفاده از منابع نامعتبر، منابع نامعتبر یا منابع جانبدارانه، مثلا شما مدخل رکنا در مورد آقای اکبری نوشتن رو مراجعه کنین، حد اکثر تمرکز بر دو نوشته است، اکبری بر فراز قله و اکبری در راه. این نوشته های تشکیلاتی خود اینا هست، همون هم با دانشنامه یک جرح تعدیلی درش انجام داده که مثلا میتونسته برخی چیزها رو حذف نکنه، اتکای بر در بعضی جاها تک منبع است، تک منبع، یعنی در بعضی جاها خویشاوند نویسی هست، مثلا افرادی آمدن در مورد خشقامشان یک چیزی نوشتن و این داده سازی است، یک جمع‌آوری داده ها نبوده، منابع نامعتبر بوده. و از این رقم خطاها شما در دانشنامه هزاره زیاد میبینین که به اعتبار علمی بسیار آسیب میزنه، نه به این دلیل که خطا را پیدا کرده، خطا در معرفت امری طبیعی است، و این دلیل که نشان دهنده عدم دقت و رفتار مسئولانه و نظارت و کنترل سیستماتیک برای بازخوانی و در واقع خانش مجدد داده های است که تولید شده. تاریخ های مختلف جابجا نوشته شده، برخی جاها اصولا به فرایه ها به قدری بوده که مثلا بدیهیات را یک چیزی دیگر نوشتن. این قابل اصلاح خطاهای معرفت شناسانه، خطاهای قابل اصلاح هم می شود. مثلا نیروهای دانشنامه آموزش ببینه، تیمهای میدانی آموزش ببینه، از وضعیت تک منبعی بیایند بیرون، حداقل دانشنامه را خانوادگی نویسی را مثلا اگر حزب بود چیزهای دیگه خانوادگی هست همین را بگذارن که مثلا این خانوادگی نشود، چیزهای اینا شدنی هست. یک مثلا دسته دوم یا طبقه دوم خطاهای آگاهانه هست، خطاهای غیر معرفت شناسانه هست، خطاهای عمدی هست. خطاهای عمدی یعنی آگاهی کاذب، من به دلیل اینکه علایق و منافع من ایجاب میکنه، دلیلی که ارزش های من، عواطف و احساسات من ایجاب میکنه، من چیزهای را روایت را از یک واقعیت های به دست میدهم که این به نوع سازگار باشه با علایق من. من فکر میکنم که در دانشنامه هزاره چیزی که حساسیت برانگیز شد دو چیز بود، یکی غافلگیر کننده بودن حجم خطاها و اشتباهات معرفت شناختی، این غافلگیر کرد جامعه را به میزانی که اول استقبال کرد به همون پیمانه و بیشتر از او غافلگیر کرد که چطور این حدی از خطاها. و این شما میفهمید چون دانشنامه به موضوعات مختلف و گسترده میپرداخت، هر کسی به تناسب جغرافیای خود، قوم خود، محل خود، سکونتگاه خود، حوادث را تجربه کرده بودن، اینا خودشان باید به شکل بدون مراجعه به منابع مختلف میفهمیدن که این اشتباه است، علم حضوری میفهمیدن که خیلی اینا اشتباه. این
دومش خطاهای عمدی است. این خطاهای عمدی یا در واقع خطاهای معرفت شناسانه، من به نظر من که اجازه بدین سه چهار نکته را در اینجا بگم تمام کنیم. من فکر میکنم که از حوصله بیرون میره بیشتر از مسئله اول اینه که وقتی که شما میخواین به مدخل افشار دقت کنید، چون افشار، یعنی من وقت ارز میکنم که برای ما این تداعی کننده یک نزاعیه که از مغولیست بودن آغاز میشه تا راسیست بودن رسیده و ما دو طرف این نزاع رو به لحاظ بستر و زمینه میفهمیم، تجربه کردیم. در اینجا همیده بار از حزب وحدت نام میبره، یک بار در شروع می نویسید وحدت اسلامی، اما 17 بار دیگه شما می نویسید وحدت. اتحاد سیاف اسلامی است، حرکت شیخ آصف اسلامی است، دولت ربانی اسلامی است. اما این خب آقای شفایی در مصاحبه که انجام داد مدیدون به نکته اشاره کرد که وحشتناک بود. ایشان گفتن ظاهرا از بس تعجب کرده بودن از بیان از این واقعیت که چرا نام حزب وحدت رئیس وحدت نوشتین، که نزدیک بودن کدام عضو اضافی پیدا کنن. یعنی این خود نام رسمی است، این داشته باشین این برخورد دو پهلوره. اما وقتی که به آقای مزاری میرسن مینویسن دبیر کل حزب وحدت، دقت کنید رهبری را اینا یک پدیده توصیفی میفهمند، یک پدیده ارزشی میفهمند. رهبری یک پدیده یک در روابط گروه ها شکل میگیره، اصولا یک واقعیت اجتماعی پدیده اجتماعی محض، یعنی رهبری یک امر عاطفی نیست. من چون عاطفی می خیلی جوشان بودم گفتم رهبر. استناد اینا چیه؟ من بیاد این حرف من رو بیاد یک کت انداخت که در سالهای تشکیل حزب وحدت، بعد از تشکیل حزب وحدت به دلیل سهمیه کدام حزب ریزه رفته بود رئیس کمیسیون فرهنگی حزب وحدت شده بود در سالهای نزاع کابل، و بعد افتخارشی بود که من کادر کمیسیون فرهنگی حزب وحدت بودم، اجازه ندادم کسی مزاری را در ارگانهای نشراتی حزب رهبر بنویسد، دبیر کل نوشته. و بعضی من پول از نشریات بنیاد وحدت و همین مجموعه های هزاره تیزی که در اون دوره به نام هزاره به نام شیعه با هزاره می جنگیدن، با کسانی که برای شیعه بودن و جزء ذات خود می دانستن و برای قربانی شدن استدلال میکردن که در مزار قدرت طلب اگر نیست چرا خود می رویسه در ویروکول، چرا می رویسه رهبر ما در اساسنامه صدر هیئت رئیسه داریم، رئیس شورای مرکزی داریم. این نیست. خب اینا وقتی که دبیر کل می نویسن یعنی که مزاری رهبر نیست، یعنی که هر چه هزاره در تایین 30 سال گفته که پای عاطفی و از جنس و توهمات اجتماعی و اکنه رفتارهای چی بودن؟ اغراق کامیس واقعیت چمون دبیر کل از وحدت هست، استنادش کجا ده؟ اساسنامه از وحدت. اما وقتی به نام از وحدت می رسیم، خب بعد اینجا دیگه نام از وحدت در اساسنامه، اگر آقای مزاری جایگاه سازمانیش و تشکیلاتیش دبیر کل هست، خب نام از وحدت هم حزب وحدت اسلامی افغانستان. استدلالی که دوست و برادر عزیز ما آقای شفایی انجام دادن برای کار چیه؟ میگه هیچ یک از اعضای حزب وحدت نمیگه حزب وحدت اسلامی افغانستان. این اول ما میفهمیم اعضای حزب وحدت چی تعداد، امکانی سروی کردن این تعداد وجود داره که تو این داوری رو ما باید انجام بدیم. مثلا این یک نمونه بسیار ساده را شما، خب این اگر نباشه من ترسیدم از این گفت، واقعا از دو گفت من در گفتگوی که دوستان مطرح کردن برای من ترسناک بود. یکیش همین حرفه که دوستان ما وزن مفاهیم و دوگانگی ها و برچسب ها را اونقدر پیش پا افتاده تصور میکنن، میگیر من گفت خود نیتی بدی ندارن، خوشبینانه عرض میکنن، در غیر از او ادامه همینه که تو مستحق بودی چون اونا اسلامی بودن تو نبودی و تو یاقی بودی. حتی خیلی ها الان از اعضای حزب جمعیت اسلامی تکرار میکنن در همین سالها که اینا یک نوع بغاوت بر علیه دولت اسلامی بود افشار، و در نتیجه این باید اسلامی اینجا دلالت داره. کسی که کسانی که دلالت ها و پیامت های مفاهیم توجه نمی کنن هم فاجعه است، اگر متوجه پیامت های ازی هستند و برایشان نیست این نقص بی‌طرفی است. بحث های دیگه که در این ترسناک بود حرفی بود که آقای استاد ما، رفیق ما، دوست ما آقای حسن ریزایی مطرح کرد. ایشان در مورد نقد ادبی صحبت میکردن، من فکر میکنم نقد ادبی
یعنی بحث مثلا مانند فلسفه ادبیات و نقد ادبی یک ژانر متفاوت است درباره آثار ادبی متفاوت و ژانرهای ادبی برای مثال درباره شعر، رمان، قصه و و ما اینجا این فهم ایشان آیا دانشنامه که چند بار تکرار کردن یعنی دانشنامه به مثابه یک متن ادبی است، این اینا نشان دهنده چی؟ نشان دهنده اینه که تعمد در طرح برخی مسائل و در به صورت مشخص در این نان وحدت ندارد. حتی آقای استاد رضایی مسئله بعدی مدخلی هست که در مورد آقای انوری نوشته شده. اونجا وقتی نامه نویسن در مدخل افشار به استناد منافع وزارت های نهادهای مختلف بین المللی انوری در این جنایت یا جنایت جنگی یا جنایت علیه بشریت یا نسل کشی هر کدام شکل این دوست ها موافق مشارکت داشته هم در تصمیم هم در اجرا هم در ختم هم. بعد وقت به مدخل آقای انوری میرسه میگه عبدالعلی مزاری تا یک سخنرانی این مسائل توضیح داد، یعنی میخواه بگه که گپ رقیب آقای مزاریه و خود از این در یک مناظره حاضر بوده که بگویه که نمانه کریم نهادهای بین المللی مثل دیدبان حقوق بشر عفو بین رسانه های خارجی اینا از اعضای وحدت اسلامی آقای مزاری نبودن، اینا نهادهای اینجا نشان میده که نوع همدلی وجود داره، یک نوع در بازتاب این واقعیت ها بحث بر سر عینیت بود، بیطرفی بود. من جنبندی من اینه که نشانه های وجود داره که خیلی آشکار اینا بیطرف نیستن. برای من تداعی کننده همون جدال های اون سال هایی است که فریاد آشورا و بنیاد وحدت و فجر امید و بلا و امثال هم دامن میزد و همون ادبیات و همون نمیگاه این مکن. مسئله بعدی میرسیم به مدخل آقای محمد اکبری، گفتم که فقط برای که دو عمدتا برای که دو سه منبع متمرکز هست که این معلومات و داده ها که اون طبیعتا از طرف حزب و تشکیلات خودش نوشته شده و کمتر به طرف آنها بوده خود اشکال ندارد، اما جالب در کجا شما وقتی که به یک جای منسیم مثلا میگه که دو کسی میخواین نشان بده که در برخورد با آقای اکبری بسیار مقصر بودن، نامرد بودن، مثلا یکی مسعود وقتی از کابل عقب نشینی کرد ایره در ایشان در جریان نمون، دوم آقای خلیلی که اینا را در بامیان او تمام کرد که در ورس رفتن ایرو جمع کنم آقای خلیلی فرار کرد ایشان مسعود این مقصد بوده که بعدش بنویسه که آقای اکبری منتقل شد کابل. سعی کنید منتقل شدنی با در کابل با تسلیم شدن متفاوته. آقای اکبری در او دوره تسلیم طالب شده، همچنان که دفعه اول تسلیم دولت ربانی بود، بعد تسلیم طالب شد، بعد تسلیم کرزی شد، بعد دوباره تسلیم طالب شد. امیدوارم عمر طالب کوتاه باشد، عمر آقای اکبری زیاد باشد که این دفعه حکومت دیگه به تسلیم شد. این کارنامه آقای اکبری تسلیم میبینیم، اما اینو دوستا دوست ندارن تسلیم بنویسن. خود تسلیم یک دلالت سیاسی و حقوقی و ژورنالیستی بسیار واضح داره. کابل رفتن، کابل رفتن خیلی متفاوته. مثلا مثال خیلی کابل میرن، یعنی میخواد بگم همدلی یک نوع در اینجا وجود داره که ما نشان بده. اول به لحاظ کارنامه، خب کارنامه آقای استاد اکبری 30 سال بعد از جدال که در داخل از وحدت برای انداخت 30 سال عمر کردن و 30 سال فرصت سیاسی کم نیست، 30 سال زمان های مختلف، امکانات گوناگون، گاهی تنگناها ها و گاهی گشودگی های زیادی بوده. اما اگر شما کارنامه آقای اکبری رو به صورت گمری انزمامی قابل اندازه گیری روی زمین بگذارین، از من بعید میدانم اندازه یک یوتیوبر کدام دستاورد ملموس قابل اندازه گیری داشته، شکارت تا دلتان بخواهد، قاوان و کشتار و زخم و انشاب و هم دفتن و اینا که وجود داره در قبال همین همه خسارت، اگر فردا آقای اکبری از دنیا بره چی چیز را به عنوان کارنامه می نویسن به صورت کم به طرفانه؟ من به نظر من این یک پیام مهمی داره برای همه ما، برای تک تک ما زنگ خوشباره. کارنامه تلاش کنیم اگر قرار در تاریخ بمانیم کارنامه داشته باشیم بهتر از اینکه دیگر وادار به جعل و یا تحریف شد. این من به فکر میکنم این بصیرت رو دریافت کنیم خیلی بهتر از یکی بپذیریم این واقعیت رو. یا مثلا شما در مورد کارنامه تشکیلاتی شما وقتی مقیاس بگیرین بر اساس استانداردهای علمی محاسبه عدد کارنامه
نویشتاری شهید ابوذر و تنهایی او از کارنامه فرهنگی حزب آقای اکبری و حزب آقای محسنی بیشتر و تنهایی یک بیکاری دید دفتر دست نوشته ها چاپ تا کم کم دوستان ما در مؤسسه تاریخ شفاهی زحمت کشید در آمانستان چند تا منتشر شد، امیدوارم این در نهایت همه این آثار نشر شود و اون یک تعدادی که گم شده بودن به شکل سرنوشت به خوبی مشخص شود که امیدوارم در دسترس باشن. این همین به تنهایی اندازه کارنامه یک تشکیلات است. خب پس ما در واقع باید سوال مواجه هستیم، تشکیلات ها و عناوین پروتومتراک زیاد بودن، ادعای زیاد بودن در گردوبات های تبلیغات سیاسی، اما 30 سال بعد وقتی به این ماجراها نگاه میکنیم میبینیم چیزی برای نوشتن نیست. این یک بصیرت باید به ما بده. مثلا بعدی که شایبه شدید خطاهای آمدانه را در دانشنامه هزاره مطرح میکنه، دو موضوع دیگه است. یکی حذف شعر مقاومت. شعر مقاومت به تنهایی نه، نگاه کنید اگر ما مرگ تراژیک آقای مزاری را یک ترومای بر هزاره در نظر بگیریم در تاریخ ما، در قرن جدیدش درس تروما کم نداشتیم، مناسب ترین و قوی ترین واکنش فرهنگی را هزارها به همین تروما نشان داده. به شعر هزاره دقت کنید، به موسیقی هزاره دقت کنید، به هنر هزاره دقت کنید، به نویسندگی هزاره دقت کنید، به ادبیات هزاره دقت کنید، به خطاطی هزاره دقت کنید. شما طیف وسیع از آثار متنوع فرهنگی بر محور مرگ آقای مزاری و شخص آقای مزاری کنید. اینا میان استاندارد مقاومت نه کاظم کاظمی معیار مقاومت تعیین کردن نه ابوطالب مظفری و نه هیچ کسی. اینا به لحاظ علمی و تاریخی شاخصها و استانداردهای خاص خود داره و شما به عنوان اینکه اینا ادبیات مقاومت نیست. و بعد جالبه که حتی در اطلاعیه بعدی خود می نویسه که ما در صدد جعل یک عنوان برای ازی هستیم، شما به این کمک کنید که ما حاضر نیستیم میره تحت عنوان ادبیات مقاومت بنویسیم، یک کمک کنید که یک عنوان برایش جعل کنیم که چی بنویسیم. این شایبه می طرف بودن از این سوال. مثلا بعدی حضور افراد، یکی این افراد کارنامه بسیار درخشانی در هزاره ستیزی و ضدیت با خود و با هزارهای دیگه داشته، چون وقتی به کسی با هزاره در ستیز هست یعنی که اول با خود چیگه کن خودش هزاره اینا هستند. ما ندیدیم کدام جای دوستان ما نسبت به اون گذشته یک نگاه انتقادی داشته باشد و او را نیپاندهنده از این باشد که خواهیم نمیشته با میکنه. ما ناگزیر هستیم با همین نیروها با همین انسانها کار کنیم، زندگی کنیم، با هم دیگر دوست داشته باشیم. جراحت های زیادی وجود داره، باید با اونها از آن کنیم، یک نوع مسیر پذیریش و هم پذیری رو در پیش بگیریم. اما این در صورت شده میتونه که ما اول بپذیریم. اما اگر این رقم نه که شما بگین اون روز مغولیست بودین بعدش محارب شدین بعدش راسیست شدین یا یک دیگه تبارگرای شدین نمیفهم، این به نظر من درست نیست. اینا نشانه هایی که نشان میده بی‌طرف نیست و بی‌طرفی نقص شده به صورت آشکار و میتونه این بحث آدم دوام بده. یعنی من میخوام بگم که نشانه های زیادی در مدخل های گوناگون هست که نشان میده که حداقل بخشی از دو اتفاق اینجا افتاده. اگر من کلیت دانشنامه را احیانا نخواهیم در موردش داوری کنیم، اما از این نشانه ها را وقتی جمع بندی کنیم به یک جای میرسیم. لایه های در دانشنامه وجود داره که کوشش میکنه بیطرفی را اینطوری معنا کنه که یک تعداد را پایین بریم یک تعداد را بالا ببریم، اون بیلنس تاریخی رو که اتفاق افتاده به هم بزنیم. این یک خطتی جدی هست، انحرافی هست، ادامه همون بحث هست، خاطر سازی هست. و یک تعداد دیگه در واقع به مبالاتی میکنن یا گرفتارن یا مسئولیتشان زیاده، مسئولیت ها زیاده، رسیدگی نمیتونن که برم یه اوضاع یک رسیدگی محکم کنه، یک نظارت محکم کنه و نگذاره که چنین اتفاق های بیفته. و گپ آخر مایی است که یک نکته ناامید کننده که در بیانیه دانشنامه بودی بود که ما انشاءالله در شماره های بعدی، ویراست های بعدی و مقاومت غرب کابل و شهید مزاری توجه خواهیم کرد. ما به نظر من این ترامت که این دوستان ما خود را در یک جایگاه قدرتی میبینند که باید به مزاری توجه کنند یا به مقاومت غرب کابل توجه کنند، این یک نگرانی است. من امیدوارم که نظر گروه نباشد، نظر یک سازمان بنیاد این نباشد. من دوست دارم این نظر این نباشد. این نشان دهنده یک نوع خودشیفتگی بدخیمه.
خودشیفتگی بد به این معنا که شما الان که میتونید فی المثال کم امکانات و یک سازمان و نهاد هست درست کردین، الان شما در موقعیت هستین که به کسی توجه کنید یا کسی توجه نکنید. یعنی اگر علم است توجه چی معنا؟ اگر علم نیست حق با شماست و کسی از شما توجه تدایی نخواهد کرد. من به نظر میاد که هیچ کس نخواهد رفت در دانشنامه هزاره که به من توجه کن یا مثلا مزاری نیاز به توجه داشته باشه و اونم توجه از خواب دانشنامه که یک بخش خودشان اعتراف میکنه که ما اصلا محصول همین وضعیت است. من فکر میکنم که جمع کلام اینه که در دانشنامه هزاره خطاهای معرفت شناسانه نشان سرنا و احمال و سهلنکاری و بیتفاوتی است، جدی نگرفتن سروه و داده ها هست، خطاهای شامن نویسی درش این طرفش هم هست که خطاهای اندین افراد و نشانه هایی هست که دلایلی وجود داره روشن که جامعه را نگران میکنه در باب جهل، ادامه جهل و انحراف. و این به نظر من به صلاح نه به صلاح اون دوستایی است که دوست دارن چنین بنویسن، نه به صلاح عموم جامعه در کلیت داشت. از حقیقت کسی ضرر نمیکنه. از من فکر میکنم که سعی کنیم تا جایی که میتوانیم وفادار باشیم به حق. استاد آخرین جمله را که میخوایم از شما داشته باشیم باز هم در جنبندی حقیقت خاطره و آگاهی است. از این بحث از مجموعه چیزهایی را که امروز داشتیم و شما به عنوان نکته هایی که باید برای جامعه یا با جامعه در میان گذاشته شود، خط حقیقت خاطره و آگاهی را چگونه ترسیم میکنیم؟ در مورد خاطره که ما سعی کردیم در این گفتگو در محوریت دانشنامه هزاره و حوادث مهم، من فکر میکنم که هزاره ها اول از همه باید کوشش کنه در حد منظور هزاره ها در کلیت نیست، قاعدتا کسایی هست که در حوزه مسائل درکید تلاش کنیم منصفانه که وفادار باشیم به حقیقت، به این دلیل که وقتی حقیقت نباشه گمراهی هست، خرافات هست، اوهام هست، جهالت بی حد و حصر هست، راه گم کردن و حیرانی و سرگشتگی است و ما هیچ کدام از اینا رو متاسفانه کم نداشتیم که هیچ به وفور و گاهی وقتا از حد میانگین به بالاتر دچارش بودیم هستیم. دوم مسئله اینه که پیچیدگی ها و دشواری ها و تخریب هایی که وجود بوده برآمدن و برافتادن نظام های حقیقت گوناگون و نظام های خاطره گوناگون بر یک ویرانه مطلق با کمترین نشانه ها در اختیار ما قرار داده. ما در برخورد با این حقیقت ویران شده و این گذشته ویران شده، امر گذشته متلاشی شده، بهتر است که محتاطانه دقیق و عمیق برخورد کنیم. برخورد های سطحی و ناسنجیده تاریخ نمیشه ساده سازی کرد با آسانی. و این دو مسئله است. مسئله دومیه که در جامعه به خون و فداکاری و ایثارگری و به هزینه هایی که هزاران انسان و هزاران خانواده برای دفاع از هویت و برای دفاع از حقیقت پرداخت کردن، با دیده احترام و منت با کنیم و کاری نکنیم که در جامعه به یک شکلی نیروهای فرصت طلب در واقع طلب کار باشند از نیروهایی که وجود و هستیشان را هم از دست دادن و چیزی دیگه باقی نمانده بوده که از دست بدن. و من فکر میکنم که این به نوعی منافع همه ما را تأمین میکنه، حتی اون انسان های حریصی را که خیلی دوست داره بعضی چیزها هستن اونها را هم در واقع به نفع اونها هست و مصلحت جمعی ما همین است که به اون جانفشانی ها و سارگری ها و فداکاری ها احترام بگذاریم و از طریق حرمت گذاشتن به او در واقع به نوعی به کمک میکنیم به بهتر شدن وضعیت جامعه. ممنون استاد از اشتراک شما در این بحث. امیدوار هستیم که خسته نشده باشید. زنده باشید. وقت شما خوش. تشکر. خدا حافظ شما.